Ama kasa kışmadı var onların şerine ama kasa kışmadı na karta dostlar bu ve giriş bu dostlar. خوشمندم آرامل برادر خوشمندم آرامل شرine na karta dostlar bu ve giriş nazar dostlar şerine. خوشمندم آرامل برادر شروع خوشمندم ما آرامل برادر یه حرکت میکنیم شروع نرخ karta 200 ruble ve giriş 1200 şerine خوشمندم آرامل برادر شروع خوشمندم آرامل برادر یه حرکت میکنیم شروع شروع خوشمندم ما آرامل برادر خوشمندم ما آرامل شروع رقم را میگیریم کارت را میکشیم شروع خوشمنده حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نرخ خوشمندم آرامل خوشمندم آرامل برادر رقم را میگیریم کارت را میکشیم شروع نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نرخ خوشمندم آرامل شروع نرخ خوشمندم ما آرامل برادر خوشمندم آرامل برادر خوشمندم آرامل شروع نرخ
خواهشمند و حرکت بکنیم. خواهشمند و حرکت بکنیم برادر. خواهشمند و مرحمت. سلام علیکم سوجی اکا. اکای توجید جان و علیکم سلام. سلام علیکم اکا جان، خوش آمدی شرینا. اکای توجید جان خوش آمدی اکا جان. خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. شیر بچه های حرکت بکنیم. اکای توجید اینجا خواهشمند باشیم مرحمت اکا جان. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و حرکت بکنیم برادرو می نویسیم، رقم را میگیریم، کارت را میکشیم شیروی نر. خواهشمند و مرحمت برادرو. خواهشمند و مرحمت. شیروی نر یاد دستگیری میکنیم. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و حرکت بکنیم برادرو. شیروی نر خواهشمند و مرحمت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر. خواهشمند و مرحمت. شیروی نر خواهشمند و مرحمت برادرو یه حرکت بکنیم شیروی نر می نویسیم. خواهشمند و مرحمت برادرو. خواهشمند و مرحمت. شیروی نر نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و حرکت بکنیم برادرو می نویسیم، رقم را میگیریم، کارت را میکشیم شیروی نر. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر. رقم را میگیریم، کارت را میکشیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و مرحمت برادرو. رقم خالی شیروی نر. خواهشمند و مرحمت برادرو. رقم خالی. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادرو. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر. خواهشمند و مرحمت برادرو. خواهشمند و حرکت میکنیم شیروی نر می نویسیم.
4 نفریم برادران نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 چیروی نه. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 چیروی نه. خواهشمندم ما خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو 5 نفریم شیروی نه. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 چیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادر رو رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادر رو شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادر رو 6 نفریم خواهشمندم مرحمت شیروی نه. 6 نفریم خواهشمندم مرحمت. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. خواهشمندم مرحمت برادر رو رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم شیروی نه. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نه می نویسیم برادر رو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادر رو خواهشمندم مرحمت شیروی نه. رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم 6 نفریم شیروی نه. خواهشمندم حرکت میکنیم رقم خالی برادر رو رقم خالی شیروی نه. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم حرکت میکنیم شیروی نه می نویسیم شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم مرحمت شیروی نه. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم شیروی نه. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادر رو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم مرحمت شیروی نه. رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم نه دستگیری میکنیم برادر رو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. اکای توی جون 400 رو پارت تو مکه تمام اکای توی جون اون اوشو تمام اکا جون رقم بگی اکا
خوشمانده و رواد برادر رو می نویسیم شروع نه. خوشمانده و رواد برادر رو مایگی اکی توی جون مایگی اکم. خوشمانده و رحمت برادر رو 5 نفر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت برادر رو یه دستگیری میکنیم. خوشمانده و رحمت برادر رو خوشمانده و رحمت شروع نه. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت خوشمانده حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم. اکه توی جان بنویس اگون رقم اکه جان خوشمند باشی بنویس. می نویسیم خوشمانده و رحمت برادر رو خوشمانده و رحمت شروع نه. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت برادر رو یه دستگیری میکنیم شروع نه. یک حرف اکه توی جان افته یک حرف اکه توی جان می نویسیم شروع نه. رقم 2 3 4 5 6 خولیا شروع نه. رقم 2 3 4 5 6 خولیا برادر رو یه حرکت میکنیم. شروع نه یه حرکت میکنیم می نویسیم برادر رو خوشمانده و رحمت خوشمانده و رحمت برادر رو خوشمانده و رحمت شروع نه. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت شروع بچه خوشمانده و رحمت اکه قلندر سلام علیکم و علیکم سلام سلام علیکم. اکه قلندر جان خوش آمدی. اکه قلندر جان خوش آمدی. خوشمانده و رحمت برادر رو خوشمانده و رحمت شروع نه. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. گیر 34 34 اکه قلندر می نویسیم برادر رو رقم 256 256 خلیه برادر رو می نویسیم شروع نه. رقم 256 خلیه برادر رو رقم 256 خلیه شروع نه. 5 نفر برادر رو 3 رقم دیگه مونده. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت برادر رو یه دستگیری میکنیم. شروع نه. خوشمانده و رحمت برادر رو خوشمانده و رحمت شروع نه. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت برادر رو یه حرکت میکنیم. خوشمانده حرکت میکنیم برادر رو رقم 256 خلیه شروع نه. رقم 256 خلیه برادر رو یه دستگیری میکنیم شروع نه. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه. خوشمانده و رحمت اکه قلندر جان چک پرت اکم. رقم 256 خلیه برادر رو رقم 256 خلیه شروع نه. یه دستگیری میکنیم برادر رو. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه.
خواهشمندم ما رحمت چرا نه 256 اکای خولمرود خوش آمدی اکا جون اکای خولمرود خوش آمدی اکام در اکای 256 اکای خولمرود میگیرد اکای تویر جون اکای کلندر همیجا اکای کلندر اکای کلندر همیجا اکا جون سلام علیکم لایک قب زده آوردم بنا گیرم چه تو زنده باشی اکای کریم بای زنده باشی هیچ کنیز برات اکای کلندر چی تایی پارت اکا اکای کلندر چی تایی پارت اکا جون روزی اکای خورمو جون اختم چی کپارتو اکای کریم بای زنده باشی اکا جون برای لایک دکم شکر همه پارتوی برادر رو بازی را سر میکنیم چرا نه شکر همه پارتوی بازی را سر میکنیم هزار دستار چهستی پارتو باز میبینیم شاکه خورمو جون اکای کریم بای اکا جون گرفتگی رقم اکا جون رقم ها گرفتگی هم بعد ای کن اکا جون خودش هم میتیم تا اکای جون اکای کریم بای رقم ها خودش هم میتیم تا اکا جون اومگه اکای خورمو جون اومگه اکا 1200 رو بود اکای کریم بای بعد ای کن اکای کریم بای باز اکا جون رقم ها پر شده گشیر بچه رقم ها خودش ها بگیریم تا گرم نیست اکا جون گرم نیست اکام زنده باشی چک اکای خواهندر برادر بیا کارتر را میکشیم اکای خواهندر جون جوش بیا کام اکای خواهندر جون هم جو هستی اکام اومد بله نه اومد اکا جون نه اومد برادر رو کارتر را میکشم ای رقم یک اول بوجه ای رقم یک میرم اکای توی جون رقم یک هفت نولم اکای خلنده رقم 45 نولم اکای خامول رقم 256 600 روبل دوری اکا جون کدو میزنه 1200 روبل او شوا یک 21 تا دو 20 تا سه 21 تا چهار 21 تا 5 20 تا 6 10 تا و رقم 7 20 تا برادر و داره رقم 1 3 4 و رقم شروع نه
رقم 1 3 4 ورا کرده برادر خویشمند ورا مرامد 600 روبلی ورا برادر مرامد 600 روبلی ورا خویشمند ورا هسته برادر اکای خالمراجون ورا میدروی اکم اکای خالمراد ورا میدروی اکجون خوشمنده ورا مرامد اکای کریم بوی اکای خالمراد ورا میدروی اکو بنویسی نه اکای کریم بوی میدروی ورا اکجون بکشونم تمام نباشه کارتا را میکشم برادر کدومش میدم اوش نمیشه رقم 4 کارتکش میشه برادر 4 کارتکش هست من بدرایم اینا خویشمند باشه مرامت بدروی اکو خویشمنده مرامت بدروی شروع نه 600 روبلی ورا رفته شروع اینا رو می نویسیم برادر 600 روبلی ورا شروع اینا خویشمندی ورا مرامت برادر رو می نویسیم خویشمندی ورا مرامت اکای قلندر جون هیچ کم نیست اکای کارتا را میکشم و بازیام دستدک دوام تیم اکا جون اکای قلندر جون میکشم و بازی دستدک دوام تیم هیچ که خویشمندی ورا نیست اکم هیچ که خویشمندی ورا نیست اکا جون میکشم و بازی دستدک دوام تیم 4 1 3 4 1 3 1 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 کدوم میدونم 1200 روبل اوشی جون شوا رقم 4 10 تا بده رقم 1 20 تا این رقم 3 21 تا 3 و 21 اوشی شوا رقم 3 اکای قلندر اکای قلندر جون اوشی جون چواکا جون 1200 روبل اکای قلندر اوشی جون چواکا یا کارتی روشن مونیم برادر یا کارتی روشن نگونیم که بینم اکای خالمرود پافتور برادر اکای خالمرود پافتور 2 5 6 پافتور می نویسیم اکای قلندر پافتوری اکا جون اکای تویر جون پافتوری اکا اکای قلندر اکای تویر جون پافتوری اکو پاسته بنای سوخ اکو می نویسیم برادر اکای کریم بوی همیجه اکای کریم بوی اکای کریم بوی همیجه اکا جون بنویسی شروع نه خویشمنده مرامت اکای قلندر پافتوری اکا اکای قلندر اکای قلندر جون پافتوری اکا یک هفت بگی یک هفت اکای تویر جون پافتور بوده اکای قلندر هم پافتور بوده برادر همه پافتور بوده میکشیم کارتن شیروی نه برادر رقم 3 داده که بود شیروی نه رقم 4 کارتکش میشه برادر رقم 4 کارتکش شیروی نه
Акай Тоюрҷон рақами 170, Акай Қаланда рақами 34800, Акай Холмурод рақами 256 Акаҷон кадом мезана 1200 рубл Ошиҷон шава. Рақами 4 12 та, рақами 5 20 та, рақами 6 11 та, рақами 7 21 та, рақами 1 22 та, рақами 2 20 та, рақами 3 20 та, рақами 1 ва 22 бародаро 1 ва 22 Ошиҷон шава. Рақами 1 Акай Тоюрҷон Ошичавакаҷон Акай Тоюрҷон Ошиҷон Чавака бародаро пафтуро менависем шерои на пафтуро менависем бародаро. Акай Холмуроҷон 256 пафтур буда. Акай Тоюрҷон Акай Қаландар пафтур боша рафтан гирем ака наистем. Акай Қаландарҷон Акай Вайҷон боши ака зинда боша. Акай Тоюрҷон пафтур боша бародаро бинависе. Акай Қаландар Акай Тоюрҷон 3 ва 4 Акай Қаландар мон пафтура Акай Тоюрҷон мон пафтура. Хулоса ҳама пафтура бародаро я намотхона менависем боида. Акай Холмуроҷон чек мои партия ака. Акай Холмуроҷон чек мои партия акаҷоно. Я чек Акай Холмуро бародаро мебинем. Гап нест Акай Холмуроҷон гап нест ака. Умад ака. Акай Холмуроҷон марга. Рақами 2 картакаша бародаро рақами 2 картакаша шерои на рақами 2 медем. Акай Тоюрҷон рақами 178 дори. Акай Қаландар рақами 34400 дори. Акай Холмурод рақами 256 600 рубл дори. Кадом мезана 1200 ошава. 2 10 та, 3 22 та, 4 30 та, 5 31 та, 6 20 та, 7 21 та ва рақами 1 21 та. Рақами 4 ам баъд набуде ки рақами 5 ба 31 гирифт. Рақами 5 Акай Холмурод Ошичавакаҷон ба 31 ака Ошиҷон чава. менависем бародаро. Пафтур Акай Холмурод пафтур мега бародаро. Акай Холмурод пафтур мега. Акай Тоюрҷон пафтур мега. Акай Қаландар пафтур бафкр макам. Акай Қаландар онам пафтур бе бародаро. мерем бародаро кадом мезана Ошиҷон шава.
رقم 6 کارتکش 6 میگیم برادر. که توی جون رقم 17400 داره، اکی خلنده رقم 3490 اکی خولمرو رقم 256 1200 روبل داری. کدوی میزنه 1200 دو شوه. 6 31 7 20 1 12 2 11 3 11 4 11 5 20 6 و 31 گوش چوار. رقم 6 ایدو گوش چوار. رقم 6 اکی خولمرو یا بار دیگه کجا روش جون چوار. برادر پافتور می نویسیم. شروع نه پافتور می نویسیم. شروع نه پافتور اکی توی جون پافتور اکی خلنده جون خود میمونی. اکی جون پافتوری پاستی اکی بنویس. اکی خلنده اکی خلنده جون که خلنده خود نمونه اکن پافتوری اکا جون بنویس. شرینر می نویسیم مرودارو پافتور چروی نه پافتور می نویسیم مرودارو اکی خلنده پافتور باشه پافتور بنویس. اکن پاس باشه پاس. رقم 3 و 4 خلیه برادر. رقم 3 و 4 خلیه شروع نه. خوشمندی رقم 3 و 4 محرمات. اکی انوار سلام و علیکم سلام علیکم. اکی انوار جون خوش آمدی. چند سومی 200 روبله اکی جون. اکی انوار جون نرخ کارت 200 روبله ویگریش 1200 روبل. خوشمند باشی محرمات اکی انوار جون. اکی انوار مون 3 و 4 میگه. اکی انوار جون چه مون پرتو اکی جون سرازه اکن کارت را میکشه. گاب نیست اکن. رقم 7 کارتکش های برادر. رقم 7 کارتکش های چه که اکی انواجون بیا کارت را میکشیم برادر. برافت باز میبینیم شو اکم اومگه اکم اومگه اکی باجون اکی امارجون اکم اومگه مرودار رقم 6 زد. رقم 7 کارتکه شد. اکی توی جون رقم
یک هفت نولیم اکای انوار رقم 34400 داره، اکای خودمرود رقم 256 1800 روبل داری. کدام میزنه 1200 شوه. 7 22 تا، یک 10 تا، 2 11 3 10 4 20 تا، 5 21 تا، 6 20 تا. رقم 7 با 22 جون شو. رقم 7 با 22 شو. رقم 7 اکای تویر جون اکا جون اوش جون شو. رقم 1 کارتکش بشه برادرو. هفتاد پفتور می نویسیم شروع نه. هفتاد پفتور برادرو اکای خودمون پفتور میگه. که خورمرود پفتور برادرو نه نویسیم اکای تویر جون پفتور بوده برادرو. اکای انور جون پفتور بوده ایشان. همه خلاصه پفتور برادرو میره بودی را سر بودی. رقم 1 کارتکش شده برادرو. اکای تویجو رقم 1 هفت 800 داری. اکای انور رقم 340 نولیم. اکای خودمرود رقم 256 1200 روبل داری. کدو میزنه 1206. 1 21 2 22 3 10 4 10 5 10 تا. رقم 6 21 و رقم 7 22. رقم 2 و 7 22 و 22 و رقم اگر برادرو. رقم 2 و 7 22 و 22 و رقم اگر. رقم 7 اکای تویر جون. رقم 2 اکای خودمرود. اکای انور جون و رمید روی 600 روبلی اکا جون. اکای انور جون و رمید روی اکا. اکای انور جون و را بدروی میدروی اکا بدروی بنویس اکا جون. ندروی کارت را بکشم. اکای انور خوشمندی وره مرامت برادرو 600 روبلی وره شروع نه. 600 روبلی وره خوشمند هسته برادرو می نویسیم 600 روبلی وره. خوشمندی وره مرامت برادرو. خوشمندی وره مرامت شروع نه. یک وره اکای انور جون می گفته برادرو می نویسیم شروع نه. خوشمندی وره مرامت. خوشمندی وره مرامت برادرو می نویسیم شروع نه. 600 روبلی وره برادرو خوشمندو مرامت. 600 روبلی وره برادرو می نویسیم شروع نه. اکای انور جون 600 می پرتمون اکا جون. شروع نه 600 روبلی وره هسته خوشمند برادرو. شروع نار خوشمندی وره مرامت. اکای انور جون چک تپرتو کارت را میکشم. انور جون چک تپرتو اکا جون کارت را میکشیم. ای بوزید صدق دوام تیم.
برادر چک اکه انورم اومد چرا نه چک اکه انورم اومد کارت را میکشیم چرا نه اوشی جان شده برادر کارت را رقمی 7 میکشیم چرا نه کارت را رقمی 7 میکشیم برفت ولی اومد اکه انورجون اومد اکه جون شکل اکه جون بربخ اومد اگه شری نه رقمی 7 کارت را میکشیم 7 1 2 7 1 2 7 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا استیجا اکه تو جو رقم 7 دبر بود 80 روبل داری اکه انور رقم 1 عبارت رو برید نولیم اکه خامرود رقم 2 دبر بود 1200 داری اکه جون کدو میدانه 1600 روبل او شود 7 11 تا 1 22 تا و رقم 2 20 تا رقم 1 و 22 او شود 1600 روبل کم اکه انور جون اوش جون چرا اکه جون و 22 1600 روبل پفتورات پفتور میریم برادروش درد نمیکنیم بوزی را خنک نمیکنیم برادرو اکه خولمرود پفتور بوده 2 5 6 اکه وجون پفتوری بفتم اکه تویر جون اکه انور ختم پفتوری اکم 3 و 4 پفتوری اکه جون اکه انور اکه انور جون بنا چرون چه اکه پفتوری که انور 3 پفتور 4 پست رقم 4 خلیه اگر برادرو رقم 4 خلیه شروع نه رقم 4 خلیه برادرو رقم 4 خلیه شروع نه رقم 4 اکه توی جون نگه بگی 4 4 اکه توی جون نمیگیریم اکه توی جون رقم 1 7 4 که انور رقم 3 1400 که توی جون 200 که انور 600 برادرو همه پر شد کارفرا میکشیم برادر رقم 1 ضربه ایده کارتا بکشم میرم اکه خودمرو رقم 2 5 6 600 دوری اکه توریجون رقم 1 4 7 200 دوری اکه انور رقم 3 1400 روبل دوری کدو میزنه 1200 دو شود رقم 2 10 تا رقم 3 10 تا رقم 4 11 تا رقم 5 22 تا رقم 6 20 تا
رقم 7 32 تا و رقم 1 11 تا. رقم 7 و 32 رقم 7 و 32 رقم 7 اکی جان و جان چواکه جان پافتور میریم برادران، پافتور میریم شروع نه اجدر نمیکنیم که توی جون پافتوری اکی خالمرود اکی انور که خالمرود پافتور میگه که توی جون که توی جون اکی انور پافتوری اکی بونه که توی جون اکی انور که توی جون پافتوری اکی انور جون خودمونی اکی انور خودمونی اکی جون اکی انور جون بونه اکی پافتوری اکی که انورم پافتور بده برادرو میرم بوزی رو دوام میکنم. رقم 1 کارتکش برادرو رقم 1 کارتکش شروع اکی خالمرود رقم 2 5 6 9 اکی توی جون رقم 1 7 4 800 داری اکی انور رقم 3 1200 بل داری کدوم میزنه 1200 شوا رقم 1 10 تا بده رقم 2 12 تا بده رقم 3 20 تا بده رقم 4 20 تا بده رقم 5 20 تا رقم 6 22 تا و رقم 7 10 تا رقم 6 و 22 شجون شوا رقم 6 تا رقم 6 اکی انور اکی و جون اکی خالمرود جون و شجون چوا اکی خالمرود جون و شجون شوا اکی جون می نویسیم برادر و پافتور که خالمرود پافتوره که توی جون پافتوره که انور جون با خودمون یکم تفکن پافتوره که انورم میریم برادر رو بوزی رو دوام میکنیم. رقم 7 کارتکش برادر رقم 7 کارتکش شروع رقم 7 میدم اکی خالمرود رقم 2 5 6 800 بول داری اکی توی جون رقم 1 4 7 200 بول داری اکی انور رقم 3 1000 بول داری کدوم میزنه 1200 بول شوا رقم 7 20 تا رقم 1 22 2 31 3 20 4 20
5 21 و رقم 6 10 تا. رقم 2 بستگی گوش چوا. رقم 2 بستگی گوش جون شوا. برادر پافتور می نویسیم شروع نه. پافتور می نویسیم رقم 3 کارتکش شروع نه. اکای خلمرود اکای وجون پافتور می نویسیم. اکای انورمون پافتور اکای خلمرود پافتور. اکای تویرجون پافتوری اکام. اکای تویرجون پافتوری اکام. پافتور. اکای تویرجون پول می پارتی اکا جون. اکای تویرم پول می پارتی برادر رو چک اکای تویرش در میکنیم. چک اکای تویرجون اومد. اکای تویرجون ماگی اکام. رقم 3 کارتکش برادر رو. اکای خلمرود رقم 56200 داره. اکای تویرجون رقم 1470. اکای انور رقم 3 800 روبل داری. کدو میزنم برادر آشی جان شاه. رقم 3 22 تا بده. رقم 4 11 بده. رقم 5 10 تا بده. رقم 6 10. رقم 7 11. رقم 1 21 و رقم 2 11. رقم 3 و 22 اوشی جان شوا. رقم 3 و 22 اوشی شوا. که انور جون برادر پافتور می نویسیم شروع نه. 2 5 6 پافتوره. اکای تویرجون پافتور باشه پافتور بنویس. 3 پافتوره. اکای تویرجون پافتور باشه اکام پافتور بنویس. اکای تویرجون پس اکا. رقم 147 خلیه برادر. 147 خلیه شروع نه. رقم 147 خلیه برادر می نویسیم شروع نه. رقم 147 در خویشبان باشه می نویسیم برادر. رقم 147 شروع نه خویشمندی. رقم 147 مرحمت برادر می نویسیم شروع نه برادر. بوزیرم خنک نمیکنیم برادر می نویسیم. رقم 147 خلیه برادر. سلام علیکم اکای شادی بیگ. اکا جون و علیکم سلام علیکم اکا جون. خوش آمدی اکای شادی بیگ. خوش آمدی اکا جون. خویشمند باشی مرحمت اکای شادی بیگ. شیرینار خویشمند باشی مرحمت. رقم 147 خلیه شیرینار. خویشمند باشی مرحمت اکا جون. شیرینار خویشمندو مرحمت. رقم 147 خلیه برادر. 147 خلیه شیرینار. خویشمندو مرحمت. رقم 147 خویشمندو مرحمت.
رقم 4 اکای شدی بیگ. اکای شدی بیگ جون چک پارتو اکا جون. در واتساپ هم اکا چک پارتو اکو. من نویسیم شروع نه رقم 1 رقم 1 هسته خویشمند برادر رقم 1 شروع نه خویشمندی رقم 1 معلومات خویشمندی رقم 1 معلومات برادر می نویسیم شروع نه 7 نفر این برادر اکای مجنون رقم 1 میگه اکای مجنون جون خوش آمدی اکا جون رقم 1 اکای مجنون یا رقم 7 خولیمون برادر یا رقم 7 شروع نار یا رقم 7 رقم 7 شما میگیریم برادر اکای انوار جون رقم 7 بگی اکم کارتر رو بکشیم اکای انوار جون بیشتر نکنیم اکم اکای مجنون جون چه کپارتو اکا جون یا رقمی 7 خلیه برادر یا رقمی 7 شروع نه یا رقمی 7 خلیه برادر می نویسیم رقمی 7 در شروع نه رقمی 7 دسته خویشمند برادر مرامت 7 اکای انوار جون رقمی 7 اکای انوار جون زنده باشه اکا اکای انوار جون زنده باشه اکا جون اکای انوار جون 800 اکای شدی بیگ اکای مجنون میبینیم اکای مجنون جون روز میبینیم شاکم اومده باشه تمام خاکم یا چه گمایگه یا اکای مجنون جون خود نماده ولی اکای شدی بیگ ممارده اکای مجنون جون در کدام نمبر پرفته اگه اکا جون اکای مجنون دام نمبر پرفته اکا اکای مجنون دام نمبر پرفته اگه اکا جون 96 90 اکا اکای مجنون جون دامی نمبر بشه اکا جون واتساپ اکا جون بنویس اکا واتساپ دا اکا واتساپ دا بنویس تمام تمام ده شما واسه گم چانس ما تمام چانس ما تمام گارنیست اکای مجنون جون اکا جون اومدگی اکا جون دو واتساپ اکا جون دیگه اکا دو واتساپ ما پارتوی اکا این پس دایی واتساپ پارتوی اکا جون اکای مجنون جون اکای مجنون این پس دایی واتساپ پارتوی اکا جون اومد اکای مجنون اومدگی این پس دایی واتساپش پارتوی اکا دایی زبیرش حالا که زبیر واتساپ یه علیش دیگه اکا جون اکای مجنون جون این پس دایی زبیر پارتوی اکا
رقمی چند بود؟ رقمی 13 برادر رقمی 4 میدم. اکه خودمون رقم 256 خط 600 داره، اکه انور رقم 37 خط 1600 داره، اکه شدی بیگ رقم 4 خط 0، اکه مجنون رقم 1 خط 0 برادر رو کدام میزنه 1200 روبل او شود. 4 20 5 21 6 21 رقم 7 32 رقم 1 11 رقم 2 11 و رقم 3 20 رقم 7 و 32 شد. رقم 7 رقم 7 شد. برادر پفتور می نویسیم. برادر پفتور می نویسیم. شیروی نه رکه خلمرو 256 پفتور میگه. اکه بای پفتور اکه انور جون اکه مجنون اکه وای جون پفتوره اکه مجنون اکه شدی بیگ پفتوره اکه بنویسی اکه مجنون اکه شدی بیگ اکه مجنون اکه شدی بیگ پفتوره اکه یا بنویسی اکه جونو پفتور پسته بنویسی بخیر. برادر 10 نفریم خویشمن هسته. برادر 10 نفریم رقم 1 4 هسته خویشمن. برادر 10 نفریم رقم 1 4 هسته خویشمن. شیروی نر 10 نفریم برادر رقم 1 4 خویشمن هسته. برادر 10 نفریم شیروی نر رقم 1 4 خویشمنده رقم 1 4 مرحمت برادر رقم 1 4 خلیه شیروی نر 10 نفریم برادر رقم 1 4 خلیه شیروی نر می نویسیم. خویشمنده مرحمت برادر خویشمنده مرحمت شیروی نر خویشمندی رقم 1 4 مرحمت برادر می نویسیم. شیروی نر رقم 1 4 در خویشمند باشه می نویسیم برادر. رقم 1 4 هسته خویشمند شیروی نر نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندی رقم 1 4 مرحمت برادر خویشمندی رقم 1 4 مرحمت شیروی نر 8 نفریم برادر رقم 1 4 هسته خویشمند برادر 8 نفریم شیروی نر خویشمندی رقم 1 4 مرحمت برادر 8 نفریم شیروی نر می نویسیم. 8 نفریم شیروی نر رقم 1 4 خلیه برادر بجای 5 در ما یک گیر بجای 5 یک اکه خلمرو دا میگیریم برادر رقمی 4 و 5 خالی شد. شیروی نر 4 و 5 خلیه رقم 4 و 5 خلیه برادر می نویسیم. شیروی نر 8 نفریم برادر 8 نفریم تماشابینو مرحمت رقم 4 و 5 خلیه رقم 4 و 5 خلیه برادر می نویسیم. شیروی نر رقم 4 و 5 دسته خویشمند برادر نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200 شیروی نر رقم 4 و 5 خویشمند هسته برادر رقم 4 و 5 دسته خویشمند شیروی نر نرخ کارت 200 روبل ویگلیش 1200 خویشمند مرحمت خویشمند مرحمت برادر رقم 4 و 5 خلیه شیروی نر می نویسیم.
رقم 4 و 5 خلیه برادرو. رقم 4 و 5 خلیه شروینار 8 نفریم برادرو. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات رقم 4 و 5 خلیه. رقم 4 و 5 خلیه برادرو 8 نفریم. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات برادرو. خوشماندو مرامات شروینار. خوشماندو مرامات برادرو 8 نفریم. رقم 4 و 5 خلیه شروینار. خوشماندو مرامات نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات برادرو رقم 4 و 5 خلیه شروینار. خوشماندو حرکت میکنیم. خوشماندو حرکت میکنیم می نویسیم برادرو رقم 4 و 5 خلیه. 8 نفریم برادرو. بکش اوزی اکم برجام در رقم شانگیرن اکجون کارت را میکشیم. رقم 4 و 5 خلیه برادرو می نویسیم شروینار. رقم 4 و 5 نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات. خوشماندو مرامات برادرو رقم 4 و 5 میگیریم کارت را میکشیم شروینار. رقم 4 و 5 خلیه برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات برادرو رقم 4 و 5 میگیریم کارت را میکشیم شروینار. رقم 4 و 5 خلیه برادرو. رقم 4 و 5 خلیه شروینار. خوشماندو مرامات. خوشماندو مرامات رقم 4 و 5 خلیه برادرو. خوشماندی رقم 4 و 5 هسته برادرو می نویسیم. در رقم دیگه مونده شروینار. رقم 4 و 5 خلیه هسته. خوشماند برادرو می نویسیم. رقم 4 و 5 برادرو خوشماند باشه می نویسیم شروینار. رقم 4 و 5 هسته. خوشماند برادرو نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات رقم 4 و 5 برادرو. خوشماندو مرامات رقم 4 و 5 خلیه شروینار. رقم 4 و 5 هسته. خوشماند برادرو رقم 4 و 5 نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروینار. خوشماندو مرامات برادرو رقم 4 و 5 خلیه شروینار می نویسیم. خوشماندو مرامات. اکه انورجون بگی اگه رقم دیگه اکه جون 3 رقم دیگه کاز بوزی کردن گیری و اکه رقمش محکم اکه میسته 1000 روبل ویگریش اکو که انورجون
خواهشمندی رقم 4 و 5 است برادران می‌نویسیم شیرین رقم 4 و 5 قلیا. خواهشمندم ما رحمت برادر رقم 4 و 5 قلیا شیرین نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. نه رقم 5 اکای انوار اکای خولمرود همینجا اکای جون اکای خولمرود اکای خولمرود جون همینجا اکای جون بکش وقت ندارم برات اکای خولمرود جون بکشون کارت را اکای جون خود چی میگه اکای خولمرود کور داریم تمام اکا بکش تمام اکا جونو کارت را میکشون زیاده خبر دارم یعنی متمایز برو اکای خورگرو رقم 1 6 2 نول اکای انوار رقم 3 50 2200 روبل دارید رقم 4 برادر محکم میمونم رقم 4 برای که خالی است ای رقم 1 کارت را میکشیم برادر ای رقم 1 کارت را میکشیم شیروی نه کدو میدونه روش جان شما کدو میدونه 1000 روبل روش جان شما برادر کدو میدونه 1000 روبل شیروی نه روشاک جان میشود رقم 1 کارت را میکشیم 1 2 3 کارت برادر تگیده پوشیده میسته کدو میزنه برادر اوشک جان شوا 1000 روبل رقم 1 30 رقم 2 21 رقم 3 20 رقم 5 20 رقم 6 11 رقم 7 20 رقم 1 و 30 چوا رقم 1 و 30 اکای هم جون و شجون چوا اکا جون همین رقم ها پافتور باشه برادر پافتور میرم شده اینا اکای انوار جون همین رقم ها پافتور میگه پافتور رفتن میگیرم اکای انوار جون اکای شدی بیک اخو اکای برجون اکای یک عمر بود ولی اکای برجون اکای خولمرود اخیل اکای جون اکای انوار اکای برجون پافتوری اکو بنویسی اکای انوار اکای خولمرود پافتوری اکو همین رقم ها پافتور باشه رفتن میگیریم شروع ناج دادن میکنیم تمام اکا جون اکای انوار جون تمام اکام 2200 روبل داری اکا جون اکای خولمرود پافتوری اکام اکای خولمرود اکای خولمرود پافتوری خود اکام آنم پس آدم کم شد حال معده جمعش اکای خولمرود بول میبیم اکا جون برادر خواهشمندم مرحمت چروی نه 7 نفر برادر خواهشمندم مرحمت
7 نفرم خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نه. خواهشمندو مرحمت برادرو 7 نفرم شیروی نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نه. رقمو را میگیریم کارت را میکشیم. خواهشمندو مرحمت. شیروی نه. خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو مینویسیم. خواهشمندو مرحمت 5 نفریم برادرو. پنج نفریم شیروی نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200. خواهشمندو مرحمت برادرو کم دیرتر میدرم گاب نیست اکای خولمرو جون گاب نیست اکام می نویسیم برادرو. خواهشمندو مرحمت رقمو خولیه برادرو. رقمو خولیه شیروی نه. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نه. خواهشمندو مرحمت نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندو مرحمت اکای زفروش سلام علیکم. و علیکم سلام. سلام علیکم اکای زفروش خوش اومدی. سودت اینجی براد هیچ نیست. این اینجا اکا نابوزینگارا بودم برو مدن رفتم اکای زفروش 3 و 4 اکای زفروش میفته برادرو. 3 و 4 اکای زفروش می نویسیم شیروی نه. اکا واتساپ بین حوزی اکا هم ورجون ببینیم شا اکا حوزی اکا میبینیم شا. می نویسیم خواهشمندو مرحمت برادرو رقم 1 2 5 6 7 خولیه شیروی نه. رقم 1 2 5 6 7 خولیه برادرو. در واتساپ نویسیم اکا گاب نیست اکای خولمرو جون حوزی هر دشه میپرتم اکا جون نیمو اکای نختا میپرتم. 5 نفرم خواهشمندو مرحمت برادرو. 5 نفرم خواهشمندو مرحمت برادرو حرکت میکنیم. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو مرحمت برادرو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو مرحمت برادرو یه حرکت میکنیم شیروی نه رو مینویسیم. خواهشمندو مرحمت نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندو مرحمت شیروی نه. خواهشمندو حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندو مرحمت. باز اکا جون یه دقیقه اکا پولی خطونا پرفتیستم اکا یا عمر جون یه دقیقه اکا جون من پولی خطونا کرفتیسته اوزی
اکه انوارجان چه پرتو اکا جون؟ اکه انوارجان چه پرتو اکا جون؟ اکه انوار خوشمندم مرامت برادر یا حرکت بکنیم شروع نه خوشمندم مرامت نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم مرامت برادر یا دستگیری میکنیم خوشمندم مرامت خوشمندم مرامت برادر نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم مرامت برادر یا دستگیری چه بکنیم شروع نه خوشمندم مرامت برادر شروع نه خوشمندم مرامت خوشمندم مرامت برادر یا حرکت میکنیم شروع نه خوشمندم حرکت میکنیم برادر شروع نه خوشمندم مرامت برادر خوشمندم مرامت شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم مرامت شروع نه خوشمندم مرامت برادر نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم مرامت برادر یا حرکت میکنیم شروع نه خوشمندم مرامت نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم حرکت میکنیم برادر رقم ها را میگیریم کارت را میکشیم شروع نه خوشمندم مرامت رقم ها خولیه برادر یا دستگیری میکنیم شروع نه خوشمندم مرامت رقم ها خولیه رقم 1 2 5 6 7 خولیه شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم مرامت خوشمندم حرکت میکنیم برادر خوشمندم مرامت خوشمندم حرکت میکنیم شروع نه خوشمندم مرامت شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خوشمندم حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم شروع نه خوشمندم مرامت یا دستگیری میکنیم برادر رو رقم 1 2 5 6 7 خولیه رقم 1 2 5 6 7 خولیه شروع نه خوشمندم مرامت خوشمندم مرامت برادر رقم 1 2 5 6 7 خولیه شروع نه
نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چیروینا. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر. خواهشمندم مرحمت چیروینا. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چیروینا. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر. رقم را میگیریم کارت را میکشیم شیروینا. خواهشمندم مرحمت برادر. یا دستگیری میکنیم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروینا. خواهشمندم مرحمت برادر. خواهشمندم مرحمت چیروینا. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چیروینا. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شیروینا. خواهشمندم مرحمت. رقم را میگیریم کارت را میکشیم شیروینا. خواهشمندم مرحمت برادر. خواهشمندم حرکت میکنیم شیروینا. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروینا. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت چیروینا یا دستگیری میکنیم برادر. شیروینا خواهشمندم مرحمت برادر. یا دستگیری میکنیم رقم را میگیریم کارت را میکشیم شیروینا. شیروینا خواهشمندم مرحمت. شیروینا خواهشمندم مرحمت. شیروینا خواهشمندم مرحمت. شیروینا خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروینا. خواهشمندم مرحمت برادر. خواهشمندم مرحمت شیروینا یا دستگیری میکنیم برادر. خواهشمندم مرحمت. شیروینا خواهشمندم مرحمت. شیروینا خواهشمندم مرحمت برادر. خواهشمندم مرحمت شیروینا. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروینا. خواهشمندم مرحمت برادر. خواهشمندم مرحمت شیروینا. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروینا. خواهشمندم مرحمت برادر. یا دستگیری بکنیم.
خوشمندم مرحمت چرا اینا رقم را میگیریم کارتا را میکشیم برو خوشمندا حرکت میکنیم چرا اینا رو مینویسیم خوشمندم مرحمت برو یاد دستگیری میکنیم چرا اینا نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 خوشمندم مرحمت برو خوشمندم مرحمت چرا اینا رقم را میگیریم کارتا را میکشیم برو نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندم مرحمت برو خوشمندم مرحمت خوشمندا حرکت میکنیم رقم 1 2 5 6 7 خلیه چرا اینا رقم 1 2 5 6 7 خلیه برادرو چرا اینا خوشمندم مرحمت رقم 1 2 5 6 7 خلیه نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندم مرحمت برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا یا دستگیری میکنیم برادرو نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 خوشمندم مرحمت برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندا حرکت میکنیم برادرو رقم 1 2 5 6 7 خلیه چرا اینا خوشمندم مرحمت برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندا حرکت میکنیم برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا چرا اینا خوشمندم مرحمت نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندا حرکت میکنیم برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندم مرحمت برادرو رقم 1 2 5 6 7 خلیه چرا اینا نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا خوشمندم مرحمت برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا رقم را میگیریم کارتا را میکشیم برادرو خوشمندم مرحمت چرا اینا نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 چرا اینا
شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. نرخ کرده 200 روبله ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت. خوشمنده حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شروع نر. رقم را میگیریم کارت را میکشیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت. خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. یا دستگیری میکنیم شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت. خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. رقم را میگیریم کارت را میکشیم شروع نر خوشمندم آرامت. برادرو یا دستگیری میکنیم رقم را میگیریم کارت را میکشیم شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. شروع نر خوشمندم آرامت. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. یا دستگیری میکنیم شروع نر خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. می نویسیم خوشمندم آرامت. شروع نر خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. خوشمندم آرامت شروع نر خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت. شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. یا دستگیری میکنیم شروع نر خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. رقم را میگیریم کارت را میکشیم شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. یا دستگیری چا میکنیم رقم خالی شروع نر خوشمندم آرامت برادرو. خوشمندم آرامت شروع نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. می نویسیم شروع نر خوشمندم آرامت. خوشمندم آرامت شروع نر خوشمنده حرکت میکنیم برادرو. رقم 1 2 5 6 7 خالی نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خوشمندم آرامت.
شیرای نر خوشمندم آرامت برادر و رقم را میگیریم کارتا را میکشیم شیرای نر خوشمندم آرامت برادر رو یا دستگیری میکنیم خوشمندم آرامت برادر رو یا دستگیری میکنیم شیرای نر نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خوشمندم آرامت برادر رو شیرای نر خوشمندم آرامت خوشمندم آرامت 5 نفریم برادر 5 نفریم رقم 1 2 5 6 7 خولیا رقم 1 2 5 6 7 خولیا شیرای نر نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خوشمندم آرامت خوشمندو حرکت میکنیم شیرای نر خوشمندم آرامت رقم 1 2 5 6 7 خولیا نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خوشمندم آرامت برادر خوشمندم علامت برادرو خوشمندم علامت شیرای نه نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نه رقم 1 2 5 6 7 خولیا خوشمندم علامت برادرو خوشمندم علامت خوشمندم علامت برادر رقم 1 2 5 6 7 خولیا خوشمندو حرکت میکنیم برادرو خوشمندم علامت شیرای نه نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نه خوشمندم علامت خوشمندم علامت برادرو یا دستگیری میکنیم شیرای نه خوشمندم علامت نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نه خوشمندم علامت برادرو یا دستگیری میکنیم شیرای نه رو مینویسیم خوشمندو حرکت میکنیم برادرو خوشمندم علامت خوشمندو حرکت میکنیم برادرو مینویسیم شیرای نه خوشمندم علامت برادرو نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نه خوشمندو حرکت میکنیم رقم 1 2 5 6 7 خولیا
خوشماندم مرامت. شیرای نر خوشماندم مرامت. خوشماندم مرامت برادر یا دستگیری میکنیم شیرای نر. شیرای نر خوشماندم مرامت. خوشماندم مرامت برادر یا دستگیری میکنیم شیرای نر. خوشماندم مرامت برادر خوشماندم مرامت شیرای نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیرای نر خوشماندم مرامت. مرامت برادر. خوشماندم مرامت شیرای نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200. شیرای نر خوشماندم مرامت. خوشماندم مرامت برادر. شیرای نر خوشماندم مرامت. خوشماندو حرکت میکنیم برادر می نویسیم شیرای نر خوشماندم مرامت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خوشماندم مرامت برادر. خوشماندم مرامت. خوشماندو حرکت میکنیم شیرای نر. شیرای نر خوشماندم مرامت. خوشماندم مرامت برادر. خوشماندم مرامت شیرای نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیرای نر خوشماندو حرکت میکنیم برادر می نویسیم خوشماندم مرامت. شیرای نر خوشماندم مرامت. شیرای نر خوشماندم مرامت. خوشماندم مرامت شیرای نر. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیرای نر
خواهشمند و مرحمت. خواهشمند حرکت میکنیم برادر. 4 نفریم. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمند حرکت میکنیم برادر. شیرای نر خواهشمند مرحمت. خواهشمند حرکت بکنیم شیرای نه. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200. شیرای نر خواهشمند مرحمت. شیرای نر خواهشمند مرحمت. خواهشمند حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم. خواهشمند مرحمت. خواهشمند حرکت بکنیم برادر رو. رقم 1 2 5 6 7 خلیه شیرای نه. رقم 1 2 5 6 7 خلیه برادر رو. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمند مرحمت برادر رو. خواهشمند مرحمت. رقم را میگیریم کارتر را میکشیم. خواهشمند حرکت بکنیم برادر رو. خواهشمند مرحمت. خواهشمند مرحمت برادر رو. یه دستگیری میکنیم. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمند مرحمت برادر رو. خواهشمند مرحمت شیرای نه. یه دستگیری میکنیم. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمند مرحمت. خواهشمند مرحمت برادر. یه حرکت میکنیم شیرای نه. خواهشمند حرکت میکنیم برادر. 5 نفر. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمند مرحمت. رقم را میگیریم کارتر را میکشیم شیرای نه. خواهشمند حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم. خواهشمند مرحمت. خواهشمند مرحمت برادر. 5 نفر شیرای نه. 5 نفر. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200 شیرای نه. خواهشمند مرحمت. رقم خلیه برادر رو. رقم خلیه شیرای نه. یه دستگیری میکنیم برادر رو.
شیرای نر خویشمندم مرمت برادر 5 نفرم شیرای نر خویشمندم مرمت نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خویشمندم مرمت برادر خویشمندم مرمت شیرای نر خویشمندم مرمت برادر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خویشمندم مرمت خویشمندم مرمت برادر خویشمندم مرمت شیرای نر خویشمندم مرمت برادر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 اکا عبدالغفور یعقوب ده 1200 تن برمی برم اکا عبدالغفور نزنای برات نزنای برات خویشمندم مرمت شیرای نر خویشمندم مرمت برادر یه حرکت بکنیم خویشمندم مرمت شیرای نر خویشمندم مرمت نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 خویشمنده حرکت بکنیم برادر خویشمندم مرمت خویشمندم مرمت برادر خویشمندم مرمت شیرای نر خویشمندم مرمت برادر 5 نفریم نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خویشمندم مرمت برادر خویشمندم مرمت شیرای نر رقم را میگیریم کارتا را میکشیم خویشمنده حرکت بکنیم خویشمنده حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم شیرای نر خویشمندم مرمت خویشمندم مرمت برادر خویشمندم مرمت شیرای نر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خویشمنده حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم خویشمندم مرمت خویشمندم مرمت برادر یه حرکت بکنیم شیرای نر خویشمندم مرمت برادر خویشمندم مرمت شیرای نر یه دستگیری میکنیم برادر رو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر خویشمندم مرمت برادر یه دستگیری میکنیم شیرای نر خویشمندم مرمت شیرای نر خویشمندم مرمت برادر رقم را میگیریم کارتا را میکشیم شیرای نر خویشمنده حرکت بکنیم برادر رو می نویسیم خویشمندم مرمت
خواهشمندم حرکت میکنیم برادر و نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم چرا نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادر رو رقم رو همه گیریم کارت رو میکشیم خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم چرا نه خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم چرا نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت چرا نه یا دستگیری چه میکنیم برادر رو رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم چرا نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم چرا نه خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم حرکت میکنیم چرا نه مینویسیم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم دستگیری میکنیم برادر رو خواهشمندم حرکت میکنیم چرا نه خواهشمندم مرحمت خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم خواهشمندم مرحمت نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو خواهشمندم مرحمت چرا نه یا دستگیری میکنیم برادر رو مینویسیم خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو خواهشمندم مرحمت نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو یا دستگیری چه میکنیم چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو خواهشمندم مرحمت چرا نه یا دستگیری میکنیم برادر رو رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو خواهشمندم مرحمت چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه خواهشمندم مرحمت برادر رو یا حرکت میکنیم
خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت، چرا اینا رو یاد دستگیری میکنیم برادرو می نویسیم، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو یاد دستگیری میکنیم، چرا اینا؟ خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو. خواهشمندم مرحمت، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت برادرو، نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو یاد دستگیری میکنیم، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو یاد دستگیری میکنیم، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت. نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200، چرا اینا؟ خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو می نویسیم، خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو، نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو، خواهشمندم مرحمت، چرا اینا؟ نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. رقم 1 2 5 6 7 خولیا برادرو، خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت میکنیم برادرو، نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت برادرو یاد دستگیری میکنیم، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت برادرو، نرخ کرده 100 روبل ویگریش 1200، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت برادرو یاد دستگیری میکنیم. خواهشمندم مرحمت، چرا اینا؟ خواهشمندم مرحمت، چرا اینا رو یاد دستگیری میکنیم برادرو؟ خواهشمندم مرحمت، چرا اینا؟
نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چراینا خوشمندم مرحمت برابر یا دستگیری میکنیم چراینا خوشمندم مرحمت خوشمندم مرحمت چه بچه ها یا دستگیری میکنیم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چراینا خوشمندم مرحمت برابر که جوربک برو اکه عبدالغفور این بیا اکه عبدالغفور بیا اکه اکه جوربک اومد که بار میگن 1200 اکه عبدالغفور خوشمندم مرحمت برادر خوشمندم مرحمت شروع نر خوشمندم حرکت میکنیم برادر شروع نر خوشمندم مرحمت برادر خوشمندم مرحمت شروع نر نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نر خوشمندم مرحمت خوشمندو حرکت بکنی برادر خوشمندو مرحمت که محمد چی گفت هیچ که محمد جان شته بیشتر کرد سلام علیکم و علیکم سلام سلام علیکم که محمد جان خوش آمدید چی کمیش در کرشته هم همینجا که بود رقم های گیرم کرد ورا نه اکا بوزی آبیش نی اکا جون بوزی دستاتی بله اکا آبیش نی خوشمندو مرحمت برادر خوشمندو مرحمت چرا نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 خوشمندو مرحمت برادر خوشمندو مرحمت برادر 5 نفر بشیروی نه 5 نفر خوشمندو مرحمت برادر 5 نفر خوشمندو مرحمت رقم ها رو بگیریم کارت رو بکشیم برادر نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نه خوشمندو مرحمت خوشمندو مرحمت برادر یه حرکت میکنیم شیروی نه شیروی نه خوشمندو مرحمت خوشمندو مرحمت برادر
خواهشمند و مرحمت برادر رو یه حرکت میکنیم. خواهشمند و مرحمت چرا نه؟ چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت برادر رو. خواهشمند و مرحمت چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت برادر رو یه حرکت میکنیم. خواهشمند و مرحمت چه بچه ها یه حرکت میکنیم مینویسیم چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت. چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت. چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت برادر رو. خواهشمند و مرحمت چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت برادر رو یه حرکت میکنیم چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت برادر رو. خواهشمند و مرحمت چرا نه؟ یه حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم چرا نه؟ نرخ karta صدر گل ویگریش 1200 چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت. چرا نه؟ خواهشمند و مرحمت.
شروع نه خوشمندم رما. خوشمندو حرکت میکنی برادر رو مینویسیم. شروع نه خوشمندم رما برادر رو یا دستگیری میکنیم. شروع نه نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه شروع نه خوشمندم رما. شروع نه خوشمندم رما. خوشمندم رما برادر رو نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه شروع نه خوشمندم رما. خوشمندو حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم. شروع نه خوشمندو مرمت. شروع نه خوشمندو مرمت برادر رو یه حرکت میکنیم. شروع نه خوشمندو مرمت برادر رو. شروع نه خوشمندو مرمت. خوشمندو حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم. شروع نه خوشمندو مرمت نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه خوشمندو حرکت میکنیم برادر رو. شروع نه خوشمندو مرمت. Eles bater o pulmão, né, Igor? Bater o pulmão. شروع نه خوشمندو مرمت برادر رو. شروع نه خوشمندو مرمت نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه خوشمندو مرمت. خوشمندو مرمت برادر رو. شروع نه خوشمندو مرمت نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه خوشمندو حرکت میکنیم برادر رو. خوشمندو مرمت. شروع نه خوشمندو حرکت میکنیم برادر رو نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200. شروع نه
شیرای نر خوشمند و مرحمت. شیرای نر خوشمند و مرحمت. شیرای نر خوشمند و مرحمت. برادرها یک دستگیری میکنیم. شیرای نر خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها می نویسیم. شیرای نر خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها شیرای نر خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها خوشمند و حرکت میکنیم. شیرای نر می نویسیم. برادرها خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها شیرای نر خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها خوشمند و مرحمت. شیرای نر خوشمند و مرحمت. خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها خوشمند و مرحمت. شیرای نر خوشمند و مرحمت. برادرها شیرای نر خوشمند و مرحمت. برادرها حرکت میکنه. شیرای نر شیرای نر خوشمند و مرحمت. برادرها خوشمند و مرحمت. شیرای نر شیرای نر خوشمند و مرحمت. خوشمند و مرحمت. برادرها یک دستگیری میکنیم. شیرای نر خوشمند و حرکت میکنیم. برادرها خوشمند و مرحمت. شیرای نر خوشمند و مرحمت. برادرها خوشمند و مرحمت. شیرای نر بازگو کرد شد.
شروع نار خوشمانده حرکت میکنیم والا رو مینویسیم شروع نار خوشمانده مرامت برادرو شروع نار خوشمانده مرامت خوشمانده حرکت بکنیم برادرو مینویسیم شروع نار شروع نار خوشمانده مرامت 5 نفریم شروع نار خوشمانده مرامت برادرو نرخ کرده 200 روبل دیگریش 1200 شروع نار خوشمانده مرامت برادرو شروع نار خوشمانده مرامت اکای توجدین شیری نار شیگه پای ای اکای توجدین جمعه گردی اکام جمعه گردی شیری نار خیلی بودیش دا کجون نار بدی اکجون مردم ها پس کارا بود اکای توجدین دا جمعه گردی اکام شروع نار خوشمانده مرامت کرد خیلی بودیش دا کجون دی که دا واتساپ نیستیم که اتفید نار دیکس ما اکام کرد را چلاله که جواب نداد شروع نار خوشمانده مرامت برادرو وجود پاستا میگم اکجون خیلی اکجون اتفید که جواب نداد اکل مردم بوزینگار بینجا رفتن خیلی اکا بوزینگار رو جمع شده دارم اکجون نبودی اکل توی اکم در جای بود کم تاکور داشتم فهمیدم اکجون در واتساپ چند بار نیست که اتفید نادیکس ما کم کردو را چی بود خوشمانده و مرامت برادرو شروع نر خوشمانده و مرامت مدگیر کدام رقم اگریم تا اکی توجدین جون کدام رقم اگریم اکم 57 اکی توجدین 57 1 6 خولی بیم برادرو خوشمانده و مرامت رقم 1 6 خولی شروع نر رقم 1 6 خولی برادرو خوشمانده و مرامت شروع نر که توجدین جون چه گروه کرده اکا رقم 1 6 خولی برادرو یا دستگیری میکنیم شروع نر خوشمانده و مرامت خوشمانده و مرامت برادرو رقم 1 6 خولی شروع نر خوشمانده و مرامت خوشمانده و مرامت برادرو رقم 1 6 خولی شروع نر شما دروش مو استاسان da tapıyor. Böyle bir. Masalını yapmışım.
خواهشمند و مرحمت برادرو، خواهشمند و مرحمت چرا نه. خواهشمند و حرکت میکنیم برادرو، خواهشمند و مرحمت. اومد اکای تاجدین جون اومدگی اکم اکای تاجدین جون اومد اکا جون برادر رقم 1-6 خالی اشیرای نه 1-6 خالی اشیرای نه رو می نویسیم. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادر رقم 1-6 خالی اشیرای نه. رقم 1-6 خالی برادر یه حرکت بکنیم شیروی نه رو می نویسیم. رقم 1-6 خالی شیروی نه. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. خواهشمند و مرحمت برادر. خواهشمند و مرحمت برادر یه حرکت میکنیم شیروی نه. خواهشمند و مرحمت برادر رقم 1-6 خالیه. رقم 1-6 خالیه شیروی نه. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادرو. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادر یه حرکت میکنیم شیروی نه. نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادر یه حرکت میکنیم شیروی نه. خواهشمند و مرحمت. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. شیروی نه خواهشمند و مرحمت برادرو. شیروی نه خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و حرکت بکنیم برادرو.
خوشماندم آرامت شروع نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه خوشماندم آرامت خوشمانده حرکت میکنیم برادرو خوشماندم آرامت شروع نر خوشماندم آرامت برادرو یه حرکت میکنیم شروع نر خوشماندم آرامت برادرو خوشماندم آرامت برادرو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه خوشماندم آرامت برادرو شروع نر خوشماندم آرامت خوشماندم آرامت برادرو خوشماندم آرامت شروع نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه خوشماندم آرامت خوشمانده حرکت میکنیم برادرو می نویسیم رقم را میگیریم کارت را میکشیم خوشماندم آرامت برادرو خوشماندم آرامت شروع نه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه خوشماندم آرامت خوشماندم آرامت برادرو یه حرکت میکنیم شروع نه خوشماندم آرامت برادرو شروع نه خوشماندم آرامت شروع نه خوشماندم آرامت برادرو نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه خوشماندم آرامت شروع نه خوشماندم آرامت شروع نه خوشماندم آرامت شروع نه خوشماندم آرامت خوشمانده حرکت میکنیم برادرو اکای تو 2 و 6 گیر مگه خش اومده اکای تو نارا بینم اکای تو خش اومده اکا جون 2 و 6 می نویسیم یه رقم 1 برادرو یه رقم 1 شروع نه یه رقم 1 برادرو سلام علیکم و علیکم سلام سلام علیکم اکا جون خش اومده میگیریم برادرو رقم 3 کارتکش میشه شروع نه
رقم یک خولیه برادرو. یه رقم یک همه گیریم کارت را بکشیم شیروی نه. خوشمندی رقم یک مرمت. اگه تو جون چه تپر تو اکا جون برادرو خوشمندی رقم یک هسته شیروی نه. شیروی نر خوشمندو مرمت یه رقم یک خولیه برادرو. شیروی نر خوشمندو مرمت یه رقم یک خولیه برادرو. یه رقم یک شیروی نر هسته خوشمند برادرو. خوشمندو مرمت برادرو یه رقم یک هسته خوشمند. شیروی نر خوشمندو مرمت. شیروی نر خوشمندو مرمت یه رقم یک. رفت. اوز میبینیم اکا جون. اوز میبینیم اکا تو جون برادرو یه رقم یک هسته خوشمند برادروی. بگیره یه رقم یک کارت را بکشه وجدان نکنیم شیروی نه. یه رقم یک برادرو. یه رقم یک هسته خوشمند اکای بجون همه جای اکای توجدین. اکای توجدین همه جای اکام. ماگر کم و ماگر یه رقم یک هسته خوشمند برادرو بگیره کارت را بکشه وجدان نکنیم شیروی نه. بوزی برگر رفتن گیرش داد نکنیم شیروی نه. همه چه دار هسته خوشمند رقم یک برادرو یه رقم یک هسته خوشمند. رقم یک خوشمند است برادرو. که تو دو شش که تو جدین برادرو خوشمند هسته یه رقم یک ده برادرو یه رقم یک خوشمند باشه می نویسیم شیروی نه. یه رقم یک برادرو هسته خوشمند شیروی نه. یه رقم ده اجداد کرشته. سلام علیکم تاغا جون. یو علیکم سلام شعباز خوش آمدی. خوش آمدی. می نویسیم خوشمندو مرمت یه رقم یک هسته خوشمند برادرو. یه رقم یک خوشمندی رقم یک هسته برادرو می نویسیم شیروی نه. رقم یک خوشمند است 6 نفریم برادرو یه رقم یک. شش نفریم برادرو یه رقم یک خولی شیروی نه.
6 نفرم یه رقم یک خودی برادر رو می نویسیم شیروی نه یه رقم یک میگیریم کارتا رو میکشیم برادر رو یه رقم بوده شیروی نه یه رقم یک خودی برادر رو یه رقم یک شیروی نه سلامتی و صورت تمام میشه شلوک شب جان خودت سوز خوب خودت سوزی خوب داده یه رقم یک است خوشمن برادر یه رقم یک رقم یک هم میگیریم کارتا رو میکشیم برادر رقم یک است خوشمن شیروی نه رقم یک خوشمن است برادر یه رقم بوده شیروی نه یه رقم یک برادر یه رقم خوشمند رقم یک است برادر یه رقم یک شیروی نه 7 نفریم برادر یه رقم یک است خوشمند شیروی نه یه رقم یک خوشمند است برادر می نویسیم یه رقم یک شیروی نه یه رقم یک دسته خوشمند برادر خوشمند رقم یک مرحمت شیروی نه رحمت اکم لیک بگی اکم زنده باش شباز جان زنده باش دوده خوشمند رقم یک مرحمت برادر یه رقم یک هم میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نه یه رقم یک است خوشمند برادر یه رقم یک شیروی نه خوشمند مرحمت یه رقم یک خولیه برادر یه رقم یک شیروی نه خوشمند مرحمت یه رقم یک رحمت یه رقم یک خولیه برادر خوشمند مرحمت یه رقم یک ده شیروی نه یه رقم یک ده خوشمند باشه می نویسیم برادر 6 نفریم شیروی نه 6 نفریم یه رقم یک خوشمند مرحمت برادر یه رقم یک است خوشمند شیروی نه 6 نفریم برادر یه رقم خالی مونده خوشمند مرحمت برادر خوشمند مرحمت خوشمند حرکت میکنیم برادر یه رقم یک خالی شیروی نه یه رقم یک خالی برادر خوشمند مرحمت رقم یک خالی شیروی نه نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نه خوشمند مرحمت برادر یه رقم یک دسته خوشمند شیروی نه خوشمند رقم یک مرحمت برادر یه رقم ده دستگیری میکنیم خوشمند مرحمت برادر یه رقم یک دسته خوشمند شیروی نه یه رقم یک خوشمند است برادر رو می نویسیم خوشمند مرحمت شیروی نه یه رقم یک است خوشمند خوشمند مرحمت اکای بدلو یک بگ میگنه یک اکای بدلو جان چه کمی فاطمه کم اکای بدلو چه کمی فاطمه جان اکای بدلو جان چه کسی گرد بشکم اکای بدلو جان چه کسی گرد بگرد بودی را ساعت نمیشه داد نکنیم رقم 3 کارتا کشه برادر رقم 3 کارتا را میکشم شیروی نه
رقم 3 کارتا را میکشیم برادر. رقم 3 شیروی نار. شکل بودلن برادر اومد یا نوش می نویسیم که بودلو رقم 1 که توجدین جسد میمونه که زفرای نوله که تو نوله که بودلو نوله اکای زفراج رقم 3 و 4 نولیم، اکای تو رقم 2 و 6 نولیم، اکای توجدین رقم 5 و 7 دسته داره، اکای بودلو رقم 1 نولیم. کدوی میزنم برادر رو اوشی جو میشوه. ای رقم 3 کارتا کشه. ای رقم 3 برادر رو کدوی میزنه اوشه که جون شوه 1200 روبل. رقم 3 بچه 32 تا 4 22 تا 5 10 تا 6 20 تا 7 30 تا بچه 1 20 تا و رقم 2 21 تا. برادر رقم 7 هم زور بده لیکن رقم 3 با 32 اوشی جون شوه شیروی نه. رقم 3 با 32 اوشک شوه برادر. می نویسیم پافتورو شیروی نه. پافتورو پافتور می نویسیم برادر. پافتورو پافتور می نویسیم شیروی نه. رقم 3 اکای زفراج شیروی نار می نویسیم برادر. اکای توجدین اکای وای تو اکای زفراج پافتور باشه بنویسیم. می نویسیم برادر شیروی نار. خوشمندم آرامت. خوشمندم آرامت برادر می نویسیم شیروی نار. خوشمندم آرامت برادر. شیروی نار خوشمندم آرامت برادر می نویسیم شیروی نار. 7 پافتور. رقم 7 اکای توجدینمون پافتور بوده برادر. اکای تو پافتوری اکا جون. اکای تو پافتوری اکم. اکای بودلو 1 پافتور بوده برادر. می نویسیم شیروی نار. پافتورو پافتور می نویسیم برادر. رقم 2 3 4 5 6 هسته خوشمند برادر. 2 3 4 5 6 شیروی نار خوشمند هسته می نویسیم برادر. خوشمندم آرامت برادر. خوشمندم آرامت شیروی نار. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نار. خوشمندم آرامت. خوشمندم آرامت برادر. یه حرکت میکنیم شیروی نار. خوشمندم حرکت میکنیم می نویسیم برادر. شیروی نار خوشمندم آرامت. خوشمندم آرامت برادر. خوشمندم آرامت شیروی نار. نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نار. خوشمندم آرامت. خوشمندم حرکت میکنیم برادر می نویسیم شیروی نار. شیروی نار خوشمندم آرامت برادر. خوشمندم آرامت. شیروی نار خوشمندم آرامت برادر.
نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمانده حرکت میکنیم برادرها خوشمانده مرامت شروع خوشمانده مرامت برادرها یا دستگیری میکنیم شروع نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمانده مرامت خوشمانده مرامت برادرها رقم 2 3 4 5 6 خولیا شروع 2 3 4 5 6 خولیا برادرها می نویسیم خوشمانده مرامت برادرها خوشمانده مرامت شروع یا حرکت میکنیم برادرها می نویسیم شروع خوشمانده حرکت میکنیم برادرها می نویسیم شروع رقم 2 3 4 5 6 خولیا شروع خوشمانده مرامت خوشمانده حرکت میکنیم برادرها شروع خوشمانده مرامت برادرها خوشمانده مرامت شروع خوشمانده مرامت برادرها نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع شروع خوشمانده مرامت خوشمانده مرامت برادرها یه حرکت میکنیم شروع خوشمانده مرامت شروع خوشمانده مرامت برادرها یا دستگیری میکنیم شروع شروع خوشمانده مرامت خوشمانده حرکت میکنیم برادرها می نویسیم شروع خوشمانده حرکت میکنیم شروع می نویسیم خوشمانده مرامت برادرها شروع خوشمانده مرامت خوشمانده حرکت میکنیم برادرها نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمانده مرامت برادرها یه حرکت میکنیم خوشمانده مرامت خوشمانده حرکت میکنیم شروع
خواهشمندانه حرکت میکنیم می نویسیم برادرها. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندانه مرحمت برادرها. شروع نه خواهشمندانه مرحمت. خواهشمندانه حرکت میکنیم برادرها. شروع نه خواهشمندانه مرحمت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه خواهشمندانه مرحمت. خواهشمندانه حرکت میکنیم برادرها. خواهشمندانه مرحمت شروع نه یا حرکت میکنیم می نویسیم برادرها. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندانه مرحمت برادرها یا حرکت میکنیم. شروع نه خواهشمندانه مرحمت. خواهشمندانه مرحمت برادرها یا حرکت میکنیم شروع نه. خواهشمندانه حرکت میکنیم برادرها. خواهشمندانه مرحمت شروع نه یا حرکت میکنیم. خواهشمندانه مرحمت. خواهشمندانه حرکت میکنیم شروع نه می نویسیم برادرها. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندانه مرحمت. خواهشمندانه مرحمت شروع بچه ها یا حرکت میکنیم شروع نه. خواهشمندانه مرحمت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمندانه مرحمت برادرها. خواهشمندانه مرحمت برادرها یا حرکت میکنیم شروع نه.
خواهشمندم حرکت میکنیم برادر. خواهشمندم مرامت چرا نه؟ نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه؟ خواهشمندم مرامت. خواهشمندم مرامت برادر. خواهشمندم مرامت برادر یه حرکت میکنیم چرا نه؟ خواهشمندم مرامت 5 نفریم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 چرا نه؟ خواهشمندم حرکت میکنیم برادر می نویسیم. خواهشمندم مرامت. شیرای نه خواهشمندم مرامت برادر. نه بچه خپه افیر کنم خپه که افیر خیلی که جون جنا خیلی بوجی که جون نبیده که اینجا مردم هم رو معرف پاس کردگیم ممکن بیگه بود دروی هم بوجی کنم. ولی اکه اگم 20 میلیگه جدار میکنم اکه جون نشوه اکه اگم 20 میلیگه جدار میکنم نشوه اکه افیر جنباز میکنم با انشاءالله بیگه سرش میکنم اکه دالش دوام میکنم با اکه اگه نیم ساعت 20 میلیگه جدار میکنم نشوه جنباز میکنم شد. شیروی نر خواهشمندم مرامت. خواهشمندم مرامت برادر. خواهشمندم مرامت برادر یه حرکت میکنیم شیروی نه. خواهشمندم مرامت برادر یه دستگیری میکنیم شیروی نه رقم را میگیریم کارت را میکشیم. خواهشمندم مرامت برادر. شیروی نه خواهشمندم مرامت برادر یه دستگیری میکنیم شیروی نه. خواهشمندم مرامت برادر یه دستگیری میکنیم. خواهشمندم حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شیروی نه. خواهشمندم مرامت برادر. شیروی نه خواهشمندم مرامت. مکه زفروش 3 گیرمگه که زفروش رقمش 3 می نویسیم شیروی نه خواهشمندم مرامت. خواهشمندم مرامت برادر.
شروع نرخ خوشمندو مرامت 5 نفرم نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 رقم 2 4 5 6 خلیه برادرو 2 4 5 6 خلیه شروع نرخ یا حرکت میکنیم برادرو یا حرکت میکنیم شروع نرخ می نویسیم خوشمندو مرامت خوشمندو مرامت برادرو شروع نرخ خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو حرکت میکنیم شروع نرخ می نویسیم برادرو شروع نرخ خوشمندو مرحمت نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نرخ خوشمندو مرحمت برادرو یا حرکت میکنیم شروع نرخ خوشمندو مرحمت برادرو 5 نفرم شروع نرخ 5 نفرم نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع نرخ خوشمندو مرحمت شروع نرخ خوشمندو مرحمت 5 نفرم برادرو حرکت بکنیم برادرو می نویسیم شروع نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمندو مرحمت برادرو یا حرکت بکنیم خوشمندو مرحمت خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شروع خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شروع نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمندو مرحمت برادرو یا حرکت میکنیم شروع خوشمندو مرحمت برادرو 5 نفرم شروع 5 نفرم برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمندو مرحمت برادرو یا حرکت میکنیم شروع خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شروع خوشمندو مرحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع خوشمندو مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شروع یا دستگیری میکنیم برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شروع
خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت. چرا نه یه حرکت میکنیم برادرو می نویسیم. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو یه حرکت میکنیم. چرا نه نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو یه حرکت میکنیم. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو یه حرکت میکنیم. خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت. چرا نه نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم. چرا نه خواهشمندم مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم. چرا نه رو بنویسیم. خواهشمندم مرحمت برادرو. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرو. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت برادرو. اکای اومیجون 45 میگفته. که اومیجون 45 خوش اومده. اکای اومیجون شیرای نر خوش اومده اکا جون. بنویسیم برادرو رقم 26 مو شیرای نر 26. خواهشمندی رقم 26 مرحمت برادرو. خواهشمندی رقم 26 مرحمت. اکا اومیجون چک تا پارتو اکا جون. اومیجون چک تا پارتو. خواهشمندی رقم 26 هسته برادرو. دو شش در خواهشمند باشه می نویسیم. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. رقم 26 خالیه. شیرای نر می نویسیم. خواهشمندم حرکت بکنیم برادرو. شیرای نر خواهشمندم مرحمت. رقم 26 خالیه. شیرای نر خواهشمندم حرکت بکنیم برادرو می نویسیم. رقم 26 خالیه. شیرای نر 6 نفره. خواهشمندم مرحمت. 6 نفرم. خواهشمندم مرحمت برادرو. رقم 26 خالیه. اکای اسلام جون سلام علیکم اکا. و علیکم سلام. سلام علیکم اکای اسلام جون. خوش اومدی اکا جون. خوش اومدی اکای اسلام جون. شیرینا دوشنبستی دارین؟ ولی اکا جون دوشنبستی هست اکای اسلام جون. چی بانی اکا دوشنبستی هم هست همش هسته. در واتساپ نویس اکا جون روی لک دوشنبستی را. اکا اومیجون چک پارتو اکا جون. اکا اومیجون اومیجون شیرینار چک تا پارتو کنی اکا جون.
7 نفریم برادر رقم 2 و 6 خلیه شیروینا 7 نفریم رقم 2 و 6 خلیه برادر خوشمندم مرامت شیروینا خوشمندم مرامت خوشمنده حرکت بکنی برادر رو بنویسیم شیروینا خوشمنده مرامت برادر رقم 2 و 6 خلیه شیروینا 2 و 6 دسته خوشمند شیروینا خوشمندم مرامت برادر رقم 2 و 6 خلیه شیروینا خوشمندم مرامت برادر 2 و 6 همه گیریم کارتا را بکشیم شیروینا خوشمنده حرکت میکنیم برادر خوشمنده حرکت میکنیم شیروینا رو بنویسیم برادر شیروینا خوشمنده مرامت رقم 2 و 6 خلیه برادر رو بنویسیم شیروینا هسته رقم 2 و 6 در خوشمند برادر خوشمند رقم 2 و 6 مرامت شیروینا که اسلام جون دشابستی رفت تا جون دشابستی هم نمورد هسته که دعوت پولتا پارتا که خوشمند و مرامت شیروینا خوشمند و مرامت خوشمند و مرامت برادر شیروینا خوشمند و مرامت که اسلام جون اکا جون همینجا هستی اکا که اسلام جون اکا اسلام جون همینجا هستی اکا چه کمی پرتی اکا نه اکا جون که اومه جون که چه اومه بگه برو چه اومه گیبده که اومه جون نفید هستی اکا که اومه جون نفید هستی اکا خمسة كتوجدين رقم 7 كوم جون دو چوب 5 برادر رو ننویسیم شیروینا رقم 2 و 6 دسته خوشمند برادر 2 و 6 خوشمند هسته شیروینا رقم 2 و 6 در خوشمند هسته برادر رو مینویسیم شیروینا رقم 2 و 6 دسته خوشمند برادر شیروینا 2 و 6 هسته خوشمند برادر رو مینویسیم شیروینا رقم 2 و 6 خلیه شیروینا خوشمند و مرامت رقم 2 و 6 خلیه شیروینا خوشمنده حرکت بکنیم بنویسیم برادر خوشمند و مرامت رقم 2 و 6 همه گیریم کارتا رو میکشیم شیروینا خوشمند و مرامت برادر خوشمند و مرامت شیروینا
رقم 26 خولیا شیروینا یا رقم میگیریم کارتا را میکشیم شیروینا یا رقم میگیریم برادر و رقمو پر میشه شیروینا خویشمند و مرامت شیروینا خویشمند و مرامت برادرو خویشمند و حرکت میکنیم شیروینا رو بنویسیم برادرو رقمی 26 خولیا شیروینا 26 خولیا برادرو یا دست که چه میکنیم شیروینا رو بنویسیم خویشمند و مرامت برادرو خویشمند و حرکت میکنیم شیروینا خویشمند و حرکت میکنیم برادرو نرخ کارتا 200 روبل بگیریش 1200 شیروینا خویشمند و مرامت خویشمند و مرحمت برادر یا دست که چه میکنیم شیروینا خویشمند و مرحمت شیروینا خویشمند و مرحمت برادر یا حرکت میکنیم شیروینا خویشمند و حرکت میکنیم برادر رو می‌نویسیم شیروینا 26 خولیا رقم 26 خولیا برادر رو می‌نویسیم شیروینا خویشمند و مرحمت برادرو شیروینا خویشمند و مرحمت رقم 26 خولیا شیروینا خویشمند و مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شیروینا خویشمند و حرکت میکنیم برادر رو مینویسیم شیروینا خویشمند و مرحمت خویشمند و مرحمت شیروینا خویشمند و حرکت میکنیم برادرو شیروینا خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت شیروینا رقم 26 هم میگیریم کارتا رو میکشیم برادرو 26 خولیا شیروینا خویشمند و مرحمت رقم 26 خولیا شیروینا خویشمند و مرحمت برادرو رقم 26 خولیا شیروینا خویشمند و مرحمت خویشمند و حرکت میکنیم برادرو خویشمند و مرحمت شیروینا خویشمند و مرحمت برادرو شیروینا خویشمند و مرحمت برادرو خویشمند و مرحمت شیروینا حرکت میکنیم خویشمند و مرحمت برادرو اکه اومی جون همیجه اکه جون اکه اومی جون اکه اسلام جون همیجه اکه
که اسلام جون همه جا کم خواهشمندم مرحمت برادرو. خواهشمندم مرحمت. خواهشمندم مرحمت شیروی نر. خواهشمندم مرحمت. رقم 26 خالیه برادرو. 26 خالیه شیروی نر می نویسیم برادرو. رقم 26 خالیه. شیروی نر رقم 26 خالیه برادرو می نویسیم. خواهشمندم مرحمت رقم 26. Tamam şimdi istersen partam. Ama da ka İslamcı mağa ka kadın rakama girim ta 26 girim ta ka. Ka İslamcı 26 girim ta ka jon. Ama da ga ka pulu da ka. Ama da ga pulu. Ama da ga ka ma ka İslamcı ama da ga meg ma ka pulu. Rakam 26 girim ta ka. Fita peşka ka İslamcı. Fita peşka ka jon. دو شش من میگیرم. دو شش اکای اسلام جون. اکای اسلام جون رفیق کم اکا کش که اکای جون. جسات سماش چند میشه. کلیم هزار سال بود میمونه کم. گیره دو شش اکا. گرفتم اکای اسلام جون گرفتم. اکای امید جون همیشه اکای امید جون. اکای امید جون همیشه اکای جون. اکای امید جون همیشه اکام. Akay umay jun amije akajun. Akay umay jun akay tojdin amije akobna isabor akay umay jun akay tojdin. Akay umay jun akay tojdin amije ako. Akay umay jun kham amije aka. Rakami 4 5 akay umay jun. اکای امید جون شرینا همینجا دیم اکا. نه اما اکای امید جون رقم داره برادر. اما اکای امید جون همینجا باشه با خوب میشه دا. ولی که رقم داره اکا. نگو که بازی گذاشت مرا های نگفته اکای. اکای امید جون همینجا اکا جون. اکای امید جون شرینا یا عطفه مت اکای امید جون. کارترای رقم 4 میکشم برادر رو. تمام اکاجان بوزی اکای برلو رقم 1 خطی 0 اکای زپروژ رقم 3 خطی 1000 بلدوری اکای توجدی رقم 7 خطی 0 اکای امید جون رقم 4 و 5 خطی 0 اکای اسلام جون رقم 26 خطی 1100 بلدوری یا در واتساپ شنویسیم اکو و کم درو یا اکای امید جون همینجا باشه اکای عطفیت اکا جون اکای امید جون همینجا باشه اکای عطفیت موتی اکا جون
акай умедҷон, акай умедҷон шумае акам? алё, акай умедҷони шумо акам? дур акай фил бусар шуд. ҳамон бародаро акай умедҷонам як ҳой гуфтем, як мехомуша акай болбо рақами 1 нолем, акай зафарош рақами 3000 доре, акай тоҷиддин рақами 7 нолем, акай умедҷон рақами 4-5 нолем, акай исломҷон рақами 2-6 1100 рубл дори. Акаҷон кадом мезана бародаро ошаки ҷон шава 1200 рубл. Ай рақами 4 рафтам, 4 11 та бародаро, 5 20 та, 6 20 та, 7 20 та, 1 22 та, 2 21 та ва рақами 3 31 та. 3 ба 31 як бор дига оши шавад. рақами 3 ба 31 оши ҷон шавад. бародаро пафторо сраза пафтор шерои на пафторо пафтор менависем бародаро. Кадомит пафтори шерои на пафтор сраза бинависе жидат накунем бародаро да. Пафторо пафтор сраза бародаро. акай будло пафтор, як пафтор, рақами 4 картака шада бародаро бо менависем шерои на. пафторот сраза бинависе ако акай тоҷиддин, акай исломҷон, акай умедҷон пафтор боше бинависе. узира ма накунем ако. шерои нар менависем бародаро. шерои нар пафторот пафтор бинавис бародаро. пафторот пафтор бинавис. акай тоҷиддин пафтори акаҷон. се гир. ҳози ака се агар пафтор накунам акаҷон мегирем акаҷон. ҳози агар сера пафтор накунам ака мегирем та шери на. акай запароҷ амиҷа акай запароҷ. акай запароҷ. акай запароҷ. менависем бародаро акай умедҷон пафтори ака. акай умедҷон акай вайҷон пафторе бинависе. акай умедҷон пафтори ака. шерои нар. шерои нар менависем пафторот бародаро. пафторот пафтор менависем. акай умедҷонмон бо 4-5 мега. акай умедҷонмон 4-5. акай запарош пафтори пасти ака бинавис сраза акаҷон рақамто метим акам. акай запарош 3 гир мега. 3 акай запарош. менависем бародаро акай умедҷон ака акай тоҷиддин бинавис акаҷон. шерои нар менависем бародаро. менависем бародаро акай вайҷон исломҷон пафтори акам. яхта Не.
آیا همون رفته سی همونجا بین اختار چی شگه менависем бародаро шерои нар пафтор менависем акай тоҷдин пафтор бошӣ бинавис акай исломҷон пафтор бошӣ пафтор бинавис паст бошӣ паст бародаро кадоми пафтори пафтор пастет паст бародаро менависем шерои нар хоҳишмандо марҳамат хоҳишмандо марҳамат бародаро хоҳишмандо марҳамат шерои нар хоҳишмандо марҳамат хоҳишмандо ҳаракат мекунем бародаро хоҳишмандо ҳаракат мекунем шерои нар менависем нархи карта 200 рубл вигриш 1200 шерои нар хоҳишмандо марҳамат бародаро шерои нар хоҳишмандо марҳамат хоҳишмандо марҳамат шерои нар нархи карта 200 рубл вигриш 1200 шерои нар хоҳишмандо марҳамат акай исломҷон пафтор буда бародаро акай исломҷон 26 пафтор шерои нар хоҳишмандо марҳамат бародаро о пафторум акай тоҷиддин худ пафтори акаҷон акай тоҷиддин пафтори худ ака акай тоҷиддин пафтор боши пафтор бинавис ака паст боши паст рақам бада фурӯш монем акаҷон паст тамом рақами 7 холияй бародаро рақами 7 холияй шерои нар рақами 7 холияй бародаро тамом акаҷон тамом акай байҷон акай исломҷон гирифтагим акам шерои нар хоҳишмандо марҳамат бародаро хоҳишмандо марҳамат шерои нар нархи карташ 200 рубл вигриш 1200 я рақами 7 мондай бародаро менависем я рақами 7 шерои нар я рақами 7 ҳастай хоҳишманд бародаро я рақами 7 хоҳишманд ҳастай бародаро менависем шерои нар я рақами 7 бародаро хоҳишмандо марҳамат хоҳишмандо рақами 7 марҳамат бародаро хоҳишманди рақами 7 марҳамат я рақами 7 холияй бародаро менависем я рақами 7 шерои нар бигире бародаро 7 картара бикашем ин акаун 7 гирифт салом 7 гирифт 7 акай мусо мегем шиха акай мусо ака нонта намедем хай нонта мусо менависем акаҷон тай байҷон чекта парто акам чекта парто акаҷон сраза картара мекашем шери нар кадомит безане оши ҷон шаватонам акай музаффар рақами 7 кай музаффарҷон гирем барои ман
Ака Исломҷон эфир ака пеш ки худ мегӯм акаҷон эфир гарени қафои акаҷон рақама ки гирифтагиам бад менависи ака ки гиремада акаи вайҷон эфирда пеш карда Исломҷон рақами 4 картакашай бародаро рақами 4 картакашай шерои на рақами 4 картакашай бародаро ай рақами 4 картара мекашем шерои на рақами 4 картакаша шербачо рақами 4 картара мекашам ману мепартам Музаффар тамом акай вайҷон партош акаҷон акаҷон чеко аз средак партое бураҷон кор медонзам назарам пас 20 минут пас медром тамом акай запароҷон тамом акам гап нест акаҷон акай запароҷ бародаро чекора мепартоем шерои на чекора мепартоем бародаро рақами 4 картакашай шерои на сумумон беста тамом акай запароҷ акаҷон тамом акаҷон хои агар мефаҳмам хоимон беста акаҷон бо бега иншоалло бозӣ мешава бозӣ мекунӣ акай запароҷ акай музаффарҷон акаҷон тестарак шиги акал гирифтагим акаҷон биё парто ака чекта акай тоҷиддин акаҷон картара мекашам акам акай тоҷиддин картара мекашам акаҷон 4 картакаша 4 мерам бародаро акай вайҷон биё акаҷон парто сраза акал картара кашидам бози мепартом тамом акаҷон камтар шустиш биакам ардамиш дадаканако ями акай вайма нависем акай Исломҷон эфириш гарани қафоям рафт мебинем ака правекашмур мебинем я дақиқа акаҷон 1000 рублум акаҷон бале 1000 рублум аги акам я мехонум бародаро я мехонумша акай ибодулор аками якати нолем акай запароҷ рақами 3 хати 2000 дури акай умайҷон рақами 4 5 хати нолем акай Исломҷон рақами 2 6 хати 700 рубл дори акай Музаффар рақами 7 хати 800 рубл дори акаҷон кадом мезана бародаро ошаки ҷон шава 1200 рубл ай рақами 4 бародаро барои ки 3 задаги буд 4 21 5 11 6 10 7 20 1 12 2 10 ва рақами 3 21 бародаро 21 ва 21 вара дорем рақами 3 ва 4 вара шерои на 3 ва 4 вара бародаро хоҳишманди вара марамат шерои на хоҳишманди вара марамат 600 рубли бародаро 600 рубли вара хоҳишманд боша менависем шерои на 600 рубли вара хоҳишманд ҳастай бародаро акай бодуло пас мега зинда боша акай бодулоҷон барои дастгирӣ дакам акай тоҷиддин вара медрӯй ака акай тоҷиддин вара медрӯй акаҷон акай тоҷиддин вара медрӯй ака 7 гиред 7 акай тоҷиддин бародаро
هفت اکای بیست پدجدی هفت اکای اسلام جون هفت اکای اسلام جون 5 وره اکای خوریک اکای خوریک جون خوش اومدی اکا جون 5 وره میگفته اکای خوریک مون نارد بینم رقم 5 کارتکش میشه و برادر رو 5 کارتکش رو بودیم بولی می نویسیم برادر رو شیروی نر خوشمندی ورم مرمت برادر رو خوشمندی ورم مرمت 10 نفریم شیروی نر 10 نفریم برادر رو خوشمند و مرمت خوشمندی ورم مرمت برادر رو می نویسیم شیروی نر خوشمندی ورم مرمت برادر رو خوری اکای خوری جون چه تپار تو اکا جون اکای خوری جون چه تپار تو اکام برادر رو 10 نفریم خوشمندی ورا نیست رقم 1 2 6 ده شیروی نه 10 نفریم 600 روبلی ورا برادر رو 600 روبلی ورا شیروی نه خوشمند است برادر رو می نویسیم شیروی نه 600 روبلی ورا خوشمند است برادر رو خوشمند و مرمت اکا پارفتا بانام کی بیا اکا جان بانام کی بیا گاو زاویا برادر نباشه بودی را ما نمیکنیم شیروی نه خورسان اون ورگی اکا 1000 روبل اومد برادر نباشه بودی را ما نمیکنم رقم چند اجازه 3 4 5 7 رقم 5 کارتکش برادر رو رقم 5 کارتکش شیروی نه رقم 5 میرم برادر خوشمنده ور است شیروی نه خوشمندی ور است برادر برادر خوشمندی ور است رقم 1 2 6 ده شیروی نه 1 2 6 خوشمندی ور است برادر شیروی نر خوشمندی ورا نیسته برادر کارتر را میکشیم کدومشون میزنه اوشی جون شو شیروی نر کارتر را میکشیم کدوم میزنه اوشکی جون شو برادر نیسته خوشمند آخران بار میپرسیم برادر خوشمند نیست شیروی نر 5 7 3 5 چند شد یا بار دیگه برادر ایسا همین دون کارم ایسا بکشیش برادر رو 5 7 3 4 5 7 3 4 5 7 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 کارتای محکم برادر رو اکای زفراج رقم 3 دوار و 2000 دوری اکای امیج جون رقم 4 دوار بود نوریم اکای اسلام جون رقم 7 دوار دوری 100 روبل دوری اکای خوریک رقم 5 وارد رو باید اکا جون 400 روبل دوری کدوی میزنه اوشی جون شما رقم 5 21 تا رقم 7 20 تا رقم 3 20 تا و رقم 4 22 تا 4 و 22 اوش چوا رقم 4 و 22 اوش چوا رقم 4 اکای اومه جون اوش جون چوا اکا جون رقم 4 می‌نویسیم برادر رو پافتور شیروی نار پافتور میریم این رقم 3 هم خولیه برادر رو رقم 3 هم خولیه شیروی نار رقم 3 هم می‌نویسیم برادر رو
سه اکای خوریک رقم 1 2 4 5 6 7 برادر هسته خویشمند 4 و 5 اکای امید جون اکای اسلام جون بنایس اکای اسلام جون شش گیر ششم اکای خوریک برادرو رقم ششم اکای خوریک 7 پافتور اکای تاجدین 1 ده میمونه برادرو 1 ده شیراینا رقم 1 ده هسته خویشمند برادرو رقم 1 ده درم اکای تاجدین میبته برادرو رقم درم اکای تاجدین یه رقم 1 برادرو یه رقم 1 اکای وایجون بنای سوخ اکای اسلام جون اکای جون خود میمونی اکام بنای شیرینا اکای اسلام جون اکای اسلام جون بنای اکای جون پافتوری اکام بنای اکای اون رقم میگیری اکای جون رقم 1 خولیه برادرو 1 میگیریم کارتر میکشیم شیروی نه رقم 1 خولیه برادرو رقم 1 خولیه شیروی نه رقم 1 خولیه برادرو می نویسیم شیروی نه رقم 1 یا رقم 1 در خویشمان نیسته برادرو رقم 1 شیروی نه یا رقم 1 برادرو هسته خویشمان اگر استاد خویشمان مجموع نویسیم مجموع اکای امید جون چورو 5 اکای خوریک 3 و 6 اکای تاجدین 2 و 7 رقم 1 خولیه برادرو 1 هم میگیریم کارتا رو میکشیم اکای امید جون رقم 1 در چخیل اکای امید جون اکای امید جون بوزی ما نشو اکای جون رقم 1 در چخیل اکام رقم 1 خولیه برادرو 1 هم میگیریم کارتر هم میکشیم شیروی نه رقم 1 خولیه برادرو 1 دسته خویشمند شیروی نه یا رقم 1 برادرو یا رقم 1 شیروی نه رقم 1 خویشمند هسته برادرو می نویسیم شیروی نه رقم 1 برادرو یا رقم 1 هسته خویشمند شیروی نه یا رقم 1 برادرو خویشمند است اکا اسلام جون همیجه اکا اکا اسلام جون همیجه اکا کنوات میگه پافتم اکجان اومد اکا اسلام جون رقم 1 خوله اکجان افیرو دا کیم گجه اکا مفکرم رقم 1 خوله میگیریش اکا اسلام جون رقم 1 خوله میگیریش اکا رقم 1 اکا اسلام جون رقم 1 اکا اسلام جون اکای امید جون اکای خورید نول اکای تاجدین 400 اکای وای 700 بگل میمونه مرادار رو کارتر هم میکشم کدام میزنم رو شبه کدام نمیزنم ناامید نشوه بازی دیگری روش میزنم انشاءالله
برادر رقم 14 رقم 5 کارتکش برادر رقم 14 رقم 5 کارتکش شیروینال رقم 5 میرم 5 6 7 1 2 اکای میجون رقم 4 و 5800 داره اکای تو خوری رقم 3 و 6 نولم اکای تو جدین رقم 2 و 400 داره اکای اسلام رقم 1 500 روبل داری کدای میزنم برادرها 1200 روبل اوش جان شاه رقم 5 20 تا رقم 6 10 تا رقم 7 22 رقم 1 10 رقم 2 22 رقم 3 12 2 7 واره برادر رقم 4 شما ده که 4 10 2 7 واره برادر رقم 2 7 خوشمندی واره مرامت چرا نه هر دش رقم های اکی تاج دینه اکی اومیجون واره مدرو یکم اکی اومیجون واره مدرو یکم اکای اومیجون واره مدرو اکای اسلام جون واره مدرو اکا جون اکای اسلام واره مدرو اکا اکای اومیجون واره مدرو اکا جون اکای امید اکای اسلام جون واره بدروی بنای فسرازا کو وقت نگیریم پوزیره دالچی داون دودان گیریم چند سومن موندگی 500 روبل اکا 100 روبل دیگه مینوس میشه اکا جون 500 روبل اکا موندگی که اومه جون واره مدروی میرسه برای واره 100 روبل مینوس میشه اکا جون 100 روبل مینوس میشه اکا اکا اومه جون خود مدروی اکا اومه جون خود مدروی اکا جون بنویس گیره دکا رقم چند بگیرم اکای اومه جون رقم 1 اکای اسلام جون اکای اسلام جون 1 اکای اومه جون مدروی واره اکای اومه جون واره مدروی اکا جون می‌نویسیم برادرها خوشمندی واره هسته شروع نه خوشمندی واره هست برادرها می‌نویسیم شروع نه خوشمندی واره هسته برادرها می‌نویسیم شروع نه واره بگیر چنده اکای مظفر جون اکا جون اوز یکنو اگر رقمو پرشه 3600 برادر خوشمندی واره هست شروع نه خوشمندی واره هسته برادر رو می نویسیم شروع نه نباشه کارتر ده هر سهش میکشم کدومش میزنه اوشک جانشون شود دادا برادر خوشمند نباشه میکشم کارتر کدومش میزنه اوش جان شود کدومش میزنه اوشک جان شود شروع نه رقم 1 کارتکش برادر 1 کارتکش شروع نه 1 2 7 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اکی توجدی رقم 2 7 دوباره بود 400 دوری اکی و اسلام جون رقم 1 دوباره دوباره 100 روبل مینوسیم اکا جون کدوم میزنه برادر 1600 روبل اوشی جان شروع نه رقم 1
یک 20 تا 2 10 تا و رقم 7 22 تا. رقم 7 و 22 شد. رقم 7 و 22 شد. 1600 گل اوش جان چاکی تاجدین می نویسیم برادرو پفتان که بوزی 200 میریم شیروی نه بوزی 200 برادرو پفتور می نویسیم شیروی نه 2 و 7 هکه اسلام جان سر رو پارتون هکه جان که اومه جونم پاس بده کو شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شیروی نر خوشمندو حرکت بکنیم برادرو خوشمندو مرحمت شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو می نویسیم شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو 5 نفریم شیروی نر 5 نفریم خوشمندو مرحمت خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شیروی نر نرخ کرده 200 رو گل بگیریش 1200 شیروی نر خوشمندو مرحمت شیروی نر خوشمندو مرحمت خوشمندو حرکت بکنیم برادرو خوشمندو مرحمت شیروی نر یه حرکت چم بکنیم برادرو می نویسیم خوشمندو مرحمت شیروی نر شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو نرخ کرده 200 رو گل بگیریش 1200 شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو شیروی نر خوشمندو مرحمت خوشمندو حرکت بکنیم برادرو نرخ کرده 200 رو گل بگیریش 1200 شیروی نر خوشمندو مرحمت نرخ کرده 200 رو گل بگیریش 1200 شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو مرحمت شیروی نر یه حرکت چم بکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر خوشمندو مرحمت شیروی نر خوشمندو مرحمت برادرو خوشمندو حرکت بکنیم شیروی نر خوشمندو مرحمت
نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شروع نار خوشماندم آرامد یا رکار میکنیم برادر و رقم را میگیریم کارتا را میکشیم شروع نار شروع نار خوشماندم آرامد برادر شروع نار خوشمانده را کرد میکنیم شروع نار نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شروع نار خوشمانده مرامت شروع نار خوشمانده مرامت برادرم خوشماندم مرامت شروع نار نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شروع نار اکای زپاروش شمال یاکا سگیر میگم اکای زپاروش جون شمال یاکا جون رقم 3 اکای زپاروش می نویسیم برادرو می نویسیم شروع نار خوشماندم مرامت برادرو می نویسیم رقم 1 4 5 6 1 4 5 6 خلیه شروع نار رقم 1 4 5 6 خلیه برادرو خوشماندم مرامت شروع نار خوشماندم مرامت شروع نار خوشماندم مرامت شروع نار خوشماندم مرامت برادرو یک رکت میکنیم شروع نار خوشماندم رکت میکنیم برادرو خوشماندم مرامت شروع نار نرخ کارتا 200 روبل ویگریش 1200 شروع نار خوشماندم مرامت برادرو خوشماندم مرامت شروع نار یک رکت میکنیم برادرو می نویسیم شروع نار خوشماندم مرامت خوشماندم رکت میکنیم برادرو می نویسیم شروع نار خوشماندم مرامت برادرو خوشماندم رکت میکنیم شروع نار شروع نار خوشماندم مرامت برادرو خوشماندم مرامت شروع نار خوشماندم رکت میکنیم برادرو می نویسیم شروع نار خوشماندم مرامت شروع نار خوشماندم مرامت
شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو خویشمندو حرکت میکنیم شیروی نر شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو یا حرکت میکنیم شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نر شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو خویشمندو ما رحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو ما رحمت خویشمندو حرکت میکنیم برادرو رقمو را میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو خویشمندو ما رحمت شیروی نر یا حرکت میکنیم برادرو می نویسیم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو ما رحمت برادرو یا حرکت میکنیم می نویسیم شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو رقمو را میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نر خویشمندو مرحمت رقمو خالی برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نر خویشمندو مرحمت نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو رقمو را میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نر یا حرکت میکنیم برادرو می نویسیم خویشمندو حرکت میکنیم برادرو شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو یا دستگیری میکنیم شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو می نویسیم رقمو را میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نر خویشمندو مرحمت برادرو خویشمندو مرحمت شیروی نر نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو مرحمت خویشمندو مرحمت برادرو رقمو را میگیریم کارتا را میکشیم شیروی نر خویشمندو حرکت میکنیم برادرو خویشمندو مرحمت نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خویشمندو مرحمت
خواهشمندا حرکت میکنیم برادر رو رقم رو بگیریم کارتر رو بکشیم شروع نر خواهشمندا مرامت برادر نرخ کارتر 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خواهشمندا مرامت برادر یا دستگیری میکنیم شروع نر خواهشمندا حرکت میکنیم برادر نرخ کارتر 200 روبل ویگریش 1200 شروع نر خواهشمندا مرامت خواهشمندا مرامت برای حرکت میکنیم شروع نه خواهشمندا حرکت میکنیم برای می نویسیم شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا حرکت میکنیم برای خواهشمندا مرامت 5 نفر برادران خواهشمندا مرامت نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا مرامت برادران یا حرکت میکنیم شروع نه رو می نویسیم خواهشمندا مرامت برادران یا دستگیری میکنیم شروع نه حرکت میکنیم برادران نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا مرامت برادران خواهشمندا مرامت شروع نه یا دستگیری میکنیم خواهشمندا مرامت برادران نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا مرامت خواهشمندا حرکت میکنیم برادران می نویسیم شروع نه خواهشمندا مرامت برادران نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا مرامت خواهشمندا حرکت میکنیم برادران می نویسیم شروع نه خواهشمندا مرامت خواهشمندا حرکت میکنیم برادران خواهشمندا مرامت شروع نه نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا حرکت میکنیم برادران رقم رو میگیریم کارت رو میکشیم شروع نرخ خواهشمندا مرامت نرخ کارت 200 روبل ویگریش 1200 شروع نه خواهشمندا مرامت برای حرکت میکنیم شروع نه خواهشمندا مرامت برادران شروع نه خواهشمندا مرامت
خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، خواهشمندو مرحمت، چرا نه؟ خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200، چرا نه؟ خواهشمندو مرحمت. چرا نه؟ خواهشمندو مرحمت برادر، یه حرکت میکنیم، چرا نه؟ شروع نر خواهشمندو مرحمت برادر، خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، خواهشمندو مرحمت. شروع نر خواهشمندو مرحمت برادر، خواهشمندو مرحمت، شروع نر. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، می نویسیم، شروع نر. خواهشمندو مرحمت، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200، چرا نه؟ خواهشمندو مرحمت برادر، شروع نر خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، می نویسیم، شروع نه. خواهشمندو مرحمت. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200، شروع نه. خواهشمندو مرحمت برادر، خواهشمندو مرحمت، چرا نه؟ خواهشمندو می نویسیم برادر، شروع نر خواهشمندو مرحمت، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200، شروع نه. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، خواهشمندو حرکت میکنیم، شروع نر می نویسیم برادر، نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200، شروع نه. خواهشمندو مرحمت، شروع نه. خواهشمندو حرکت میکنیم برادر، خواهشمندو مرحمت، شروع نه. نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200، شروع نه.
خواهشمند و مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم شروع نه. خواهشمند و حرکت میکنیم برادر رو نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. 5 نفرم خواهشمند و مرحمت برادر رو شروع نه. 5 نفرم خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و حرکت میکنیم برادر رو می نویسیم شروع نه. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و حرکت میکنیم برادر رو خواهشمند و مرحمت شروع نه. نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت برادر رو خواهشمند و مرحمت شروع نه. نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمند و مرحمت. شروع نه. خواهشمند و حرکت میکنیم برادر رو خواهشمند و مرحمت شروع نه. نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمند و مرحمت. خواهشمند و مرحمت شروع نه. ها اوکی شروع نه. خواهشمند و مرحمت برادر رو خواهشمند و مرحمت شروع نه. خواهشمند و مرحمت برادر رو یا دستگیری میکنیم شروع نه. خواهشمند و مرحمت برادر رو نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمند و مرحمت برادر رو شروع نه. خواهشمند و مرحمت. نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمند و مرحمت برادر رو خواهشمند و مرحمت شروع نه. نرخ کرده 100 روبل بگیریش 1200 شروع نه. خواهشمند و مرحمت. که تولید نکه باید همین پاست تمام گرم نیست که تولید اینجا شروع نه. خواهشمند و مرحمت برادر رو
شیروی نر خوشمندم آرامد برادر رو یه حرکت میکنیم شیروی نر خوشمندم آرامد برادر رو نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خوشمندم آرامد خوشمندم آرامد برادر رو یه دستگیری میکنیم شیروی نر شیروی نر خوشمندم آرامد برادر شیروی نر خوشمندم آرامد نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر خوشمندم آرامد برادر خوشمندم آرامد شیروی نر خوشمندم آرامد برادر رو یه دستگیری میکنیم شیروی نر شیروی نر خوشمندم آرامد شیروی نر خوشمندم آرامد برادر شیروی نر خوشمندم آرامد شیروی نر خوشمندم آرامد خوشمندم آرامد برادر نرخ کرده 200 روبل بگیریش 1200 شیروی نر شیروی نر خوشمندم آرامد شیروی نر خوشمندم آرامد خوشمندم آرامد برادر خوشمندم آرامد شیروی نر خوشمندم آرامد برادر خوشمندم حرکت میکنیم شیروی نر
شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو. خویشمندان و رحمت شیرای نر. شیرای نر خویشمندان و رحمت. خویشمندان حرکت میکنیم برادرو می نویسیم شیرای نر. خویشمندان و رحمت. نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر. خویشمندان و رحمت برادرو یه حرکت میکنیم. شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیرای نر. شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو یه دستگیری میکنیم شیرای نر. خویشمندان و رحمت. شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو یه حرکت میکنیم شیرای نر. خویشمندان و رحمت. شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو. شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو. خویشمندان و رحمت شیرای نر. خویشمندان و رحمت برادرو یه نرخ کارت 200 روبل بگیریش 1200 شیرای نر. خویشمندان و رحمت برادرو. خویشمندان و رحمت شیرای نر. خویشمندان و رحمت. شیرای نر خویشمندان و رحمت برادرو. خویشمندان و رحمت شیرای نر.
خوشمندو حرکت میکنیم شیروی نر می نوشتیم برادرو خوشمندو مرامت اکای بودلو یگا بگی یک اکای بودلو رقم 4 5 6 شیروی نر رقم 4 5 6 هسته خوشمند برادرو رقم 4 5 6 خوشمند هسته شیروی نر شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو یه حرکت میکنیم شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو مرامت شیروی نر شیروی نر خوشمندو مرامت شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو یه دستگیری میکنیم شیروی نر شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو مرامت شیروی نر خوشمندو حرکت میکنیم شیروی نر خوشمندو مرامت شیروی نر 5 نفرم خوشمندو مرامت برادرو 5 نفرم شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو یه حرکت میکنیم شیروی نر یه دستگیری میکنیم برادرو می نویسیم شیروی نر شیروی نر خوشمندو مرامت برادرو خوشمندو مرامت شیروی نر یه حرکت چه بکنیم نرخ کرده 200 روبل ویگریش 1200 شیروی نر خوشمندو مرامت
خویشمندم مرحمت برادر یه حرکت بکنیم شیروی نه. خویشمندم مرحمت برادر 5 نفریم شیروی نه. شیروی نر خویشمندم مرحمت برادر خویشمندم مرحمت شیروی نر یه حرکت چه میکنیم رقم را میگیریم کارتا را میکشیم برادر شیروی نر خویشمندم مرحمت خویشمندم مرحمت برادر یه حرکت میکنیم شیروی نه رقم 4 5 6 خلیه برادر اکای اسلام جان 6-4 گیره میگه 6-4 اکای اسلام جان نرد بینم اکای بگیره برادر یه رقم دیگه اکای تاجدین نمیجه اکا جان اکای تاجدین نمیجه اکا جان بگیره یه رقم دیگه کارتا را بکشم اکای تاجدین اکای اسلام جان بگیره برادر یه رقم دیگه مونده اکای تاجدین اکای اسلام جان یه رقم دیگه مونده بگیره کارتا را بکشم اکو شیروی نر خویشمندم مرحمت برادر خویشمندم مرحمت شیروی نر خویشمندم مرحمت برادر یه دستگیری میکنیم شیروی نر نرخ کارتا 200 روبل بگیرش 1200 شیروی نر یه رقم دیگه مونده برادر رو بگیره کارتا را بکشه بیشتر نکنیم شیروی نه رفتن گیریم بوزی رفتن گیره برادر رو یه رقم دیگه شیروی نه
اکای اسلام جان، اکای زفراج، اکای تاجدین، اکای بولو، یا رقم دیگه میگیریم کارت را میکشیم شیرینا. رقم یک کارت کش برادرو، رقم 7 دبل، رقم یک کارت کش. یا رقم 5 خلیه برادرو، یا رقم 5 شیرای نار. یا رقم 5 میگیریم کارت را میکشیم برادرو. اکای اسلام جان بگیش کارت را بکشیم مکان. اکای اسلام، اکای اسلام جان بگیش کارت را بکشیم. اکایش در نکنیم دل چی بازی رفتن گیره اکان. یا رقم 5 خلیه برادرها 6 نفریم شیروی نر. یا رقم 5 هستای خویشمند شیروی نر. خویشمند رقم 5 مر آمد برادرها. یا رقم 5 شیروی نر. 5 اکای مظفر نرد بینمه اکای مظفر جون. شکر این پرتوی برادرها. تمام اکا جون میکفونیم شد. تمام اکا موز میکفونیم بودی اکا جون. بوزی هم میکفونیم یا نموتون نیست. رقم یک کارتکش های برادرو، یک کارتکش های شیروی نه. چک اکای و جون بیا مظفر جون کارت را میکشیم شیروی نه. چک اکای مظفر بیا کارت را میکشیم برادرو. اکای مظفر جون سرگز بگه اکا جونو. اکای مظفر اکای مظفر جون چک خود میمونه اکای مظفر جونو. اکا جونو یا بینش کنه کماره گیست. یک کارتکش یک میریم برادرو. بوزی را میکفونیم شروع نه. که مظفر جان سرگز بگه که نامه چکه. که مظفر که مظفر جان همیجه اکا جون. اکا مظفرم که مظفر کارته تیو کنم اکا جون. چکت نامد که اکا مظفر که مظفر چک اختاج دادر مکان.
که مظفر جون اکا جون همه جا که مظفر که مظفر اکم خطهش دا دورم اکا جون 2 مینوت گذاشت اکم چک پرتوی خواه اکا قین نیست شیرینا که مظفر جونو کتان کود گفت نمیشد 5 پس اکا پریکول داری آدم اکا مظفر یه بچه به کارت را باید سرجم کنه باید بود نمیگیرم اکا بود پس کنم اکا جون رقم 5 خلیه برادرو 5 خلیه شیروی نه رقم 5 خلیه برادرو می نویسیم 5 هم میگیریم کارت را میکشیم اکای توجدین همیجه اکای توجدین اکای اسلام جون همیجه اکای توجدین اکای توجدین اکای اسلام جون همیجه اگر روز بجید همه 6 کارت میکشیم 1000 روبل ویگرش اکای توجدین رفتن میگیریم اگر بوزینگر باشه رفتن میگیریم اکای توجدین اکای اسلام جون در همه 6 رقم میکشیم 1000 روبل ویگرش کدوم میزنه او شاشا رفتن میگیریم اگر روزی باشه یا اکا با خدا پریکول مون کرده اکا اسلام جون همه جا باشه اکا اسلام جون یا عطبتون که اکا جون رقم 1 کارت اکا شاید برابر 1 کارت اکا شاید رقم 1 کارت اکا شاید برابر میریم رقم 5 هم اختم میمونیم شروع نه اکا اسلام جون همه جا اکا اسلام جون شیر نه اختا اکا بو نکویم اکا جون خود یا عطفیت بون اکا اسلام جون اکا اسلام خود یا عطفیت بون اکا اسلام جون خود بو نکویم رقم 5 خالی میمونیم ما چی میریم یا کنبه که دیتره میره بود نمیشه اکا نمیشه اکا جون ممکن نیست 1 2 3 اکای زفروش رقم 3 کتی 1800 داری اکای توجدین رقم 2 و 7 کتی 1600 داری اکای 1600 داری اکای بودلو رقم 1 کتی 0 اکای اسلام جون 4 6 کتی 900 روبل داری کدوم میزنه برادرها 1200 روبل آخه 1000 روبل اوش جان شوه 1 23 تا 2 20 تا 3 10 تا 4 10 تا 6 11 تا و رقم 7 20 تا 1 و 23 اوش چوا رقم 1 و 23 اوش جان شوا رقم 1 اکای بودلو اوش چوا اکا جون می نویسیم برادر رو پافتور اگر خواهی پافتور رفتن میگیریم شدت نمیکنیم شیروی نه اکای بودلو اگر خواهی پافتور رفتن میگیریم اکای بودلو اکای توجدین اکای اسلام جون می نویسیم برادر رو پافتور باشه پافتور نویستن گیره شیروی نه اکای زپراج اکای بودلو اکای وجون بنویسید شیروی نه پافتور باشه پافتور بنویسید اکای بودلو پافتور 1 می نویسیم شیروی نه برادر رو می نویسیم خوشمند و مرمه برادر رو می نویسیم شیروی نه اکای توجدین پافتوری اکا جون اکای توجدین 2 و 7 پافتور اکای اسلام جون پافتوری اکای زپروج پافتوری بنویسید اکای توجدین آخه اکای زپروج اکای اسلام جون پافتوری بنویسید اکو اکای اسلام جون پافتور چند بود
اسلام جان 46 رقم 35 است خویشمن برادرو 35 در خویشمن است می نویسیم شیروی نه رقم 35 خویشمن است برادرو رقم 35 بگیری یگان رقم دیگه کارتا را بکشیم برادرو یگان رقم دیگه بگیری کارتا را بکشیم شیروی نه اسلام جان 500 میمونه 1200 میمونه کیز پروش خطوش نیست که بودو 800 بود دو برادرو می نویسیم شیروی نه 35 دسته خویشمن شیروی نه رقم 35 خویشمن است برادرو رقم 35 شیروی نر می نویسیم برادرو رقم 35 است خویشمن شیروی نر می نویسیم برادرو خویشمن است 5 نفریم که بودلو یا کسی رقم شد شیره گیره یادشو میگیرم اینا برادرها یادش یک کس گیره که یادش اکی بودلو میگرفته شیروی نه اکی بودلو یادش میگرفته می نویسیم برادرها هست خویشمن شیروی نه اکی اسلام جون اکی توجدین همون که خویشمن باشه یادش اگه گیره اکی بودلو میگه میگیره میگه شیروی نر می نویسیم برادرو که بودلو سه بگی میگه نر بینیم که بودلو می نویسیم برادرو یا رقم دیگه گیره برادرو کارتا را بکشیم شیروی نه بوزی پیش رو برادرو یا رقم دیگه مونده یا رقم 5 است خویشمن شیروی نه یا رقم 5 در خویشمن است برادرو می نویسیم شیروی نه یا رقم 5 خویشمن دی رقم 5 است برادرو یا رقم 5 خویشمن است گیر اکی توجدین نارد بینم اکی جان اینا شیری نار رقم 2 کارتکش برادرو 2 کارتکش شیروی نه رقم 2 میریم شیروی نه رقم 2 کارتا را میکشیم برادرو رقم 2 2 3 4 5 6 اکی توجدین رقم 2 5 7 هزار بوداری اکی بودو رقم 1 3 600 دوری اکی اسلام جون رقم 4 6 500 روبل دوری کدوی میزنم برادر او شیجان شوه 1200 روبل رقم 2 21 3 21 4 20 5 10 6 20 7 22 1 12 رقم 7 و 22 اوش جون شوه رقم 7 اکی توجدین جون و شک شوه تاکه جون و 22 می نویسیم برادرو پافتور همین رقم باشه پافتور میره شیروی نه پافتور میره رقم 1 کارتکه شوه برادرو رقم 1 کارتکه شوه شیروی نه
پافتورات پافتور میریم برادرها، پافتورات پافتور. اکا اسلام جان پافتور میگه. که توجیدین که بودلو پافتور میگه. که توجیدین اکا توجیدین جان پافتور باشه پافتور بنویس اکا. پافتور که باشه تمام 1200 1600 دور. تمام اتجان میریم اتجان شیرینه میریم رقم یک کارتکش میشه شیرینه. رقم یک کارتکش برادر رقم یک کارتکش شیرینه. همه کسا همه جای برادرها همه کسا همه جای شیراینا اکای توجیدین رقم 275,600 دوری اکای بودلو 1,300 دوری اکای اسلام جان رقم 46 100 روبل دوری اکا جون اکای اسلام جان 100 دوری اکا. یک گوریگه فهم نفهمیدم رقم 257 اکا جون 257 257 اکای توجیدین رقم 357 نه اکا 257 اکا. خوشمندی وار است برادرم می نویسیم شیروی نه. خوشمندی وار است برادرم می نویسیم شیروی نه. اکای با جون توجیدین وار همه اکا. اکای توجیدین وار همه اکا جون. اکای توجیدین وار عبدالله بنویس نداره کارتا دهارش میکشم اکا کدومش میدانه اوشی جون شود. که توجیدین جون وار همه دروی اکام. که توجیدین اکای توجیدین جون وار همه دروی اکام اکای توجیدین. یک تلفن شد نفهمیدم چی شد. تلفن شد نفهمیدم وارش دیگه اکا رقم 14 وارش دیگه. اکای توجیدین جون وارا دروی اکا جون وارا بنویس شیرینا وارا بدروی بنویس اکا جون ندروی پاس بشه اگر کارتا دهارش میکشم کدومش میزنه اوشک جون شود. کارتا را رقم 4 میکشم برادرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 کدوم میزنه اوشی جون شود 1200 روبل هم بودگی 21 تا 4 1 21 تا یک بار دیگه برادر دهارش میکشم آخران با رقم 1 کارتکش برادرها 1 شیروی نه رقم 1 کارتکش
рақами як картакаша бароларо як шеройнар картакаша ай рақами як мерам зиёда хабаром ки бародаро хоҳишманд боша бародаро вара рафтеста шеройнар хоҳишманди вара боша бародаро марамад шеройнар хоҳишманди вара боша марамад бародаро хоҳишмандои вара марамад шеройнар менависем хоҳишманди вара набоша бародаро картара мекашо кадомиш медана медофаҳам ошава гира рава 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 22 4 20 як оша чава акай ибодулло 1200 акаҷон бошавад хале 200 минус мекардам ака ҳамин кунам вара мешуд 200 дига минус мекардам барои ки се бо хале вара шуд менависем бародаро ака исломҷон пафтор мега ака исломҷон 100 рубл пул дори акаҷон ака исломҷон 100 рубл пул дори ака ака исломҷон 300 дига мепарта ака ибодулло охирон кун пафтор охирон кун як се пафтор будай акай ваҷон будре ака бинависа 72 27 бародаро менависем шеройна я рақами бародаро 5 холия рақами 5 холия шеройна рақами 5 холия ҳастай хоҳишманд бародаро рақами 5 холия шеройна менависем бародаро рақами 5 холия шеройна 5 акай умедҷон нарад бинам акай умедҷон хуш омади ака акай умедҷон хуш омади чек мепартаем бародаро кадоми чек надорад стараза чек охиро ҳафтор гап нест акаҷон ака исломҷон акаҷон чек мепарта ака чанд сум мондаги 100 рубл мондаги ака 100 рубл мондаги ака исломҷон 1 кун 2 кун 3 кун бускараги акаҷон 400 рубли минус ака 1200 1300 салга харзор ди акаҷон 1400 чекора мепартаем бародаро чекора мепартаем шеройна дикасигамонда вафтум охирондаст мешава шеф бародаро менависем чекора мепартаем шеройна акай умеҷун да ака садқа чек демепартои ака пас мега камоку 4-6 холия бародаро 4-6 ам холия шеройна 4-6 ам холия бародаро менависем шеройна 4-6 холия мегире бародаро я рақами дига мегирем картара мекашем шеройна я рақами дига бародаро я рақами дига мегирем картара мекашем шеройна менависем бародаро рақами 4-6 ам холи мондаку
5 محکم میکنیم 4 و 6 خلیه شیرای نه بگیره رقم دیگه برادر کارتا را بکشیم هیچ کم دیگه نمون با کی بدلو بدی کم پاس کرده کی توجنی هم پاس میگه و فکرم که همه اخیران بازی میشه برادر بازی جنبسته میشه بگیره رقم دیگه کارتا را بکشیم شیرای نه رقم 2 کارتا کشه یا رقم دیگه گیره کارتا را بکشیم برادر رو یا رقم دیگه گیره کارتا را بکشیم برادر رو همین با فکرم بازی جنبسته میشه اگه اومد جون اگه رقم دیگه میگیره اگه اومد جون اگه رقم دیگه بدروی اگه کارتا را بکشیم همین با بازی جنبسته میکنیم شا بو انشاءالله بگه شروع اینا افیر میکنیم 6 اگه اومد جون شروع اینا رقم 4 اگه خوشمان است رقم 4 دا خوشمان است اگه توجدین رقم 4 شما میدروی اکای بودلو 4 میگه کو گپ ندارم اکای بودلو نار دینمی رقم 2 کارتکش برادر رقم 2 کارتکش شیروی نه رقم 2 کارتکش برادر عده میریم اکی توجدین رقم 2 5200 داره اکی بود رقم 1 3 4 800 رو داره اکی اومجون رقم 5 6 00 کدام میزنه اوشک جان شوه رقم 2 20 3 11 4 21 5 22 6 10 7 21 و رقم 1 10 50 شاتا رقم 50 شجون چواکا و 22 می نویسیم برادرو چرا اینا رو می نویسیم اکای توجدین اکای بدلو یکون کنی نگاه میره اکو هزار و 200 موندگی اکا 1200 موندگی یکم کنی که میره اکو بره اگر کارتا را بکشیم نه اگر جنبسته کنیم شد شروع نه اکای امیجون اکای توجدین اکای بدلو سه گیر سه اکای توجدین می نویسیم برادرو چرا اینا رو می نویسیم برادرو یه حرکت بکنیم می نویسیم برادرو اکای اومه جون تمام گرمه اگر خوی پول میستد بگه روی بازی کنی 1200 داره اکای 1200 دیگه اکای اومه جون داره
برادرو چی میگه شیرای نه؟ اکای توجیدین، اکای بدلو، اکای امیجان. هست بگم میدونم پول تا پارتم اکای پول بست اکای امیجان، آخه اکای توجیدین جان. پارتوش تمام اگر در واتساپ نیست اگر نکا جان. برادرها همه کسا با خود امان خدا بگه فیلم شود.